مارکتینگ دیرکتور. کجای این خلاقیت وجود داره؟ به کورنر آرش خسرویان خوش اومدی. من راه حل تولید میکنم. آرش مدیر مارکتینگ علی باباست و امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فرایند خلاقه‌ای که در علی بابا طی میکنن صحبت کنیم. وقتی تو داری به این فکر میکنی که حالا من باید یه سری راهکار تولید بکنم، تو اینجا نیاز به خلاقیت داری. تو این گفتگو در مورد این صحبت کردیم که رابطه خلاقیت با ریسک پذیری چیه. ببین آدمی که داره کار خلاق میکنه نباید بترسه که من شکست بخورم چی میشه. چطوری میشه ایده ها رو راحت‌تر و به تعداد بیشتری تولید کرد. این که اصلا خود همین شکسته رو دستاورد ببینی باعث میشه که تیم بره به سمت اینکه هی امتحان بکنه، هی کارهای خلاق بیاره. در مورد این صحبت کردیم که نیاز رسیدن به ایده بهتر، روش توسعه دادنش، کاربردی‌تر کردنش چیه. بریف تو مهمه. مسئله‌ای که تو طراحی کردی و تعریف درست مسئله‌ات و اینکه چه انتظاراتی داری از اون خروجی مهمه. در مورد این با هم گپ زدیم که با بنچمارک کردن چطوری ما میتونیم ایده های جدید و کاربردی رو وارد سازمانمون کنیم، وارد فرهنگ سازمانیمون کنیم. بنچمارک کردن خودش روش داره، خودش فرایند داره، خودش قلق داره. تو باید بری ببینی پشت این ایده‌ای که داری میبینی چی بوده. و مهمتر از همه در مورد نیازهایی که یک مدیر مارکتینگ برای خلاق‌تر کردن تیمش، سازمانش و ایده‌هاش داره صحبت کردیم. من به عنوان مدیر مارکتینگ بیشتر از این که کارم راهبری خلاقیت باشه، ساختن فرهنگ خلاقیت و محافظت کردن باشه. اگر این موضوعات برای شما جذابه، دعوتتون میکنم با من و آرش همراه بشید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی. اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. مارکتینگ دیرکتور. کجای این خلاقیت وجود داره؟ اصلا رابطه پوزیشن شغلی توی علی بابا با خلاقیت چیه؟ ببین در واقع من کاری که دارم میکنم در یک انتیتی اقتصادی یه چیزیه بین کاری که مثلا یه دیزاینر میکنه به معنای کلی دیزاینر، گرافیک دیزاینر، یعنی راه حل داره درست میکنه برای یه سری مشکلات، و یه بیزنسمن یعنی ولیوهای بیزنسی داره تولید میکنه که در نهایت به اقتصاد و پول وصل میشه. اینه که بیام راهکار درست بکنم واسه یک سری مشکلات. خب در واقع کار من یعنی راهکارهایی بهش برسی که کمک کنه به اون بیزنسمنه بتونه. خود من در واقع دارم بیزنس میکنم به نوعی. من خودم دارم تو پروسه خلق پول واسه یک انتیتی اقتصادی مشارکت میکنم. این دوتا نقابو به صورتت میزنی، هم اون فرد خلاقه است، هم اون نگاه بیزنسی داشتنه که آیا کار میکنه این راه حلی که تولید دارم میکنم یا نه. دقیقاً. یعنی در واقع من راه حل تولید میکنم برای اینکه یک بیزنس ولیو دلیور بشه. حالا این بیزنس ولیو ممکنه یک مستقیم پول باشه، ممکنه برند اورنس باشه، آگاهی از برند باشه که در نهایت به پول میرسه، ممکنه من مشتری بگیرم برای کسب و کاری که دارم براش کار میکنم که اون مشتریه در نهایت پول برسونه. ولی در واقع من تو این چرخه دارم بازی میکنم و وقتی تو داری به این فکر میکنی که حالا من باید یک سری راهکار تولید بکنم، تو اینجا نیاز به خلاقیت داری. برای چی؟ برای اینکه تو فرایند حل مسئله، خب از تعریف درست مسئله و تحلیل و اینها که بگذریم، میرسی به یه مرحله‌ای که حالا باید فکر کنی چه راه حل هایی برای این مسئله میتونه وجود داشته باشه. و اینجا تو یه سری راه حل برخورد میکنی که راه حل های معمولا تست شدن بر اساس بیست پرکتیس، میتونی بری سراغ اونها. ولی اصل کاری که در واقع تو بیزنس ها اتفاق میفته و چیزی که مثلا استارتاپ براش شکل میگیره، به هم زدن این وضع موجوده و آوردن راه حل‌های جدید برای مسائل قدیمی. این دیگه تکرار مکررات نمی‌کنه، میاد خودش چرخه رو برای خودش از نو طراحی می‌کنه. و اینجا تو میتونی اصلا خلق ارزش بکنی. خب چون با منابع محدود میتونی در واقع ارزش بیشتری رو به وجود بیاری. مثلا تو مثلا ایر بی ام بی رو ببین به عنوان یه بیزنس، کاری که کرده اومده اون شکل کلاسیک اقامت رو که تو میری تو هتل
یا توی اقامتگاه رو به هم زده و خونه های هر آدم رو کرده محل اقامت و تو میتونی اتاق مثلا یه اتاق اضافه که تو خونت داری و شروع کنی اجاره بدی و از اون پول در بیاری، خودت سفر بیشتر بری. خب یا اصلا چرا دور بریم، همین اسنپ که حالا مدل اوبره، در واقع تو در هر رفت و برگشت میتونی در واقع این حمل و نقل رو انجام بدی و هر کسی میتونه بیاد تو این زنجیره در واقع دلیوری سرویس مشارکت بکنه، در واقع تو عرضه سرویس بتونه مشارکت بکنه. زیاد داریم دیگه، مثلا چه میدونم کاری که آیتیونز کرده، مثلا تو بازاری که کپی موزیک داشته رایج میشده، اونا اومدن اون زمان اوایل قرن جدید. آفرین. ببین تو راه حل کلاسیک چیه که من بیام جلوی این در واقع کپی شدن موزیک رو بگیرم، ولی راه حلی که آیتیونز میده که حالا اینوویتیو هم نبوده، قبلش بوده، اینه که من بیام در واقع یک مارکت دیجیتالی بسازم که اکسسیبل باشه واسه همه، هر کسی بتونه از هر جا خریدش رو انجام بده و بهینه ترین خرید رو انجام بده و دیسراپ میکنه بازار رو، که بعد حالا مثلا پلتفرم‌های استریمینگ موزیک اومدن مثلا اسپاتیفای و اینا که تو دیگه با سابسکرایبر شدن و مشترک شدن داری موزیک گوش میدی. اینا همه راه حل‌های جدیدیه به مسائلی که قبلا هم وجود داشته. درسته. و این از خلاقیت داره در واقع میاد. در واقع ما چیزی که تو بیزنس داریم برای خلاقیت میبینیم و تو مارکتینگ داریم برای خلاقیت میبینیم، اون کاراییه که داره و اینه که تو چجوری داری مسئله رو باهاش حل میکنی. حالا یه جاهایی مثلا یه حوزه‌ای مثل ارتباطات بازاریابی و تبلیغات، خب اونجا مثلا خود تمایز چیز مهمیه واسه ما. تو کلاتر شدید شهری که کلی بیلبورد تو خیابون داری میبینی، کلی تبلیغ داری در طول روز میبینی، خب چیزی که متمایزه و متفاوته رو بیشتر به خاطر میسپاری، بیشتر نظرتو جلب میکنه. یه بیلبورد شبیه همه بیلبوردها ببینی احتمالاً نمیبینیش، ولی وقتی اون بیلبورد متفاوت باشه بیشتر نظرتو جلب میکنه، یا تو هیجان زده میشی با دیدن یه چیز متفاوت. بنابراین پیامی که داره اون بیلبورد بهت میده رو بیشتر به خاطرت میسپاری. تو الان مرور بکنی خاطرات خودت، تو چند تا تبلیغ تو ذهنت میمونه که احتمالاً شاخصش متفاوت بودن و متمایز بودنه. ولی خب یه جاهایی هم دقیقاً همون نوع بودنه و تفاوت زیاده میتونه باعث پیچیدگی بشه تو تبلیغات، که ما اونجا اتفاقاً ترجیح میدیم که این ترید آفر رو نپذیریم و پیام مستقیم بدیم. مثلا من اگه دارم یک فیچر جدیدی رو لانچ میکنم که رفتار یوزر رو داره عوض میکنه و پیچیدگی داره، یوزر هنوز نمیشناستش، اتفاقا ترجیح میدم اونجا مستقیم توضیح بدم این چیه، چجوری کار میکنه و یوزر رو گیج نکنم. یعنی پیچیده کردن موضوع هدف ما نیست. ما هدفمون اینه که در نهایت بتونیم بهترین راه حل رو تولید بکنیم. یه نقطه بذار برگردیم به اون تفاوته. من دوست دارم ببینم تفاوتی که داری در موردش صحبت میکنی از چه جنسیه، به چه قیمتیه. صرفا این که یه مسیر جدیدیه که تا قبلا کسی طی نکرده رو من طی کنم برای تو کار میکنه، یا یه جور دیگه ای هم بهش نگاه میکنی؟ ببین یعنی با چه ارزشی میای خودت رو متفاوت میکنی؟ به خودی خود، خب این که یه چیزی نوعه و جدیده و قبلا انجام نشده برای ما ارزشی نداره. خب ولی این که تو بری سراغ راه حل های جدید ممکنه بتونی در واقع با یه راهکاری مؤثرتر ارتباط مثلا برقرار کنی. مثلا تو همین مثالی که دارم میزنم در مورد تبلیغات و ارتباطات بازاریابی، ولی در یک سری از بسترها مثلا خود تمایز میتونه ارزش درست بکنه. یه مثالشو زدم، مثلا تو داری توی کلاتر شلوغی بین 20 تا تبلیغ با یه تبلیغ متمایز، حالا این ممکنه در فرم باشه، مثلا با کنتراست رنگی خیلی زیاد نسبت به تبلیغات دیگه‌ای که وجود داره، با شکل مثلا چه می‌دونم بیلبورد هر چیزی، یا در پیامی که داره میگه، یا در چگونگی انتقال اون پیامه که مثلا چه می‌دونم تو بیای مثلا با یه تشبیهی اون پیامتو برسونی، خب یا یه شوخی بکنی یا یه معمایی رو طرح بکنی که سبک باشه، آدم حلش بکنه و اون هیجان حل کردن مسئله تو ذهنش بمونه. این میتونه در واقع ارزش برات درست بکنه، ولی به صورت کلی این هم یک چیزیه که زیر مجموعه اون راهکارهاییه که تو داری استفاده میکنی.
اصل مسئله اینه که تو از این که یک سری راهکار معین قبلی رو امتحان بکنی فراتر بری و فکر کنی چه چیز دیگه ای میتونه باشه. یعنی ما تو فرآیند یعنی میکشی خود تو عقب، ریشه‌ای تر به مسئله نگاه میکنی که حتی اگر جا داشت از بن بزنی، از پایه بزنی و دوباره بسازی روش. ببین من تو فرآیند اصلا آیدیشن، خب ما حالا تفکر واگرا و همگرا داریم دیگه. اصلا خودم حسم این شکلیه که انگار دوتا آدم متفاوتم تو این دوتا استیج. جایی که داری تو ایده پردازی میکنی و در واقع ایده تولید میکنی، آیدیا جنریشن داری انجام میدی، با جایی که تو داری ایده رو دیولپ میکنی و وارد فرآیند همگرات میشی، من حسم به خودم اصلا دوتا نقش متفاوته. تو یه جلسه اینو میبری جلو یا جدا میبری؟ خیلی بستگی داره به فرآیند ایده، به اون که تو چه پروژه‌ای داری این کار میکنی. ولی چون ما جلسه‌های مثلا بین استورمینگمون این مدلیه که 3 تا باکس 30 دقیقه‌ایه، تو اولی اینطوریه، تو دومی ارزیابیه، تو سومی جمع کردنه. مثلا تو بین استورمینگ ممکنه تو یه جلسه اتفاق بیفته. ولی چیزی که هستش اینه که تو همین این باکسایی که داری میگی آدما توش عملکردهای متفاوتی دارن. درسته. من تو اون باکس اول اصلا دیگه به این فکر نمی‌کنم که چه چیزی درسته. خب یعنی نقش خودم به عنوان استراتژیست میذارم کنار، چون تو اون استراتژیست همش درگیر چارچوبایی که راهکار درست چیه. فقط واگرا فکر میکنم چه چیزی میتونه باشه، چه چیزی ممکنه اصلا قاضی درون تو خاموش میکنی که راحت بتونی ایده ها رو بدی بیرون. و اگر جلسه تیمی و گروهی هم باشه احتمالا فضا رو فراهم میکنی بقیه هم همین مدلی باشه. و اونجا من خودم پیور دارم فقط یه انسان میبینم، خب به عنوان یه تیم میت فقط دارم مشارکت میکنم. ببین مثلا آقا من یهو به ذهنم میرسه این میزو بردارم الان بریم مثلا به جای اینکه اینجا ریکورد کنیم بریم مثلا بشینیم مثلا کنار یه رودخونه مثلا ریکورد کنیم، خب یا اصلا نه یه وانت کرایه کنیم بشینیم پشت وانت شروع کنیم اونجا مثلا با هم صحبت کنیم در حالی که این وانت داره حرکت میکنه، بک‌گراندمون هم یه سری صحنه از تهران داره رد میشه. خب ببین تو به عنوان یک پرودیوسر میدونی این ایده 1000 تا مشکل داره. آقا نویز محیطی وجود داره، اصلا شهر کثیفه، نمیدونم یکی میاد بهت میگه اصلا تو مجوز داره مگه داری اینجا فیلم برداری میکنی. خب تو اون مرحله‌ای که داری ایده جنریت میکنی باید این تیکه مغزتو خاموش کنی، جاجمنت اصلا نداشته باشی، چون در نهایت تو اینو ممکن اجرا نکنی. ممکن از کل این صحبتی که کردیم تو مثلا اینکه چقدر مثلا ارتباط ما با شهر جالب میشه رو مثلا بذاری و اینجا مثلا یه دکور درست بکنی از 4 ساختمون. خب درسته. و از ترکیب 4 تا از مثلا المان هایی که تو ایده های مختلفی اومده تو پروسه دیولپمنت ایده به یه چیزی برسی. تو دیولپمنت ایده من خیلی دیگه درگیر این میشم که فرمو باید بشناسی. ببین مثلا تو باید بیلبورد بدونی چیه، باید بدونی چه شکلی کار میکنه، آدما چقدر در معرض این قرار میگیرن، یا ویدیو میخوای درست بکنی باید خب بدونی اصلا سناریو نویسی چیه، پیرنگ چیه، چه شکلی دارن اینا کار میکنن. ولی تو مرحله اول تو مثل یه بچه ذهنتو ول میکنی که بازیگوشی کنه، اکسپلور کنه و هی ایده برات درست بکنه و انگار دوتا آدم متفاوتی. یعنی حس من تو مرحله دوم به خودم اینجوریه که انگار من یه آدم مثلا خیلی حرفه‌ای نمیدونم ارتباطاتی بازاریابی و اینا و خیلی استراتژیستم، خیلی بیرحمانه دارم ایده رو قلقم میکنم، ولی تو مرحله اول اصلا این جاجمنت رو میذارم کنار. خب و حالا نکتهش اینه تو به عنوان من در واقع به عنوان یک مدیر نقش اصلیم رو این میدونم، خب که این فضا رو درست بکنم. ببین تو به عنوان یک لیدر یک جایگاهی در تیم داری که داری تصمیم گیری آدما رو جهت میدی به خاطر 1000 تا دلیلی که وجود داره، به خاطر اینکه تو موقعیت ها رو در اختیار آدما میذاری، اینکه تو چه جوری در مورد آدما فکر می‌کنی تو مسیر شغلشون مهمه، 1000 تا چیز متفاوت این شکلی هست. و من فکر می‌کنم مسئولیت اصلی هر لیدری حالا توی هر جایگاهی، چه مدیر باشه چه مدیر نباشه، قدرت اینفلوئنس روی تعداد زیادی از آدمای تیم داشته باشه، مسئولیت اصلی هر مدیری، مدیر مارکتینگ، حالا مدیر عامل شرکت، هر چیزی، اینه که تو این فرهنگ خلاقیت رو و محیط زیست خلاقیت رو توی تیم بتونی بسازی. ببین من مدیرای خیلی زیادی رو میشناسم که عمیقاً نیاز دارن تیمشون خلاق باشه ولی خودشون دارن این بستر رو میکشن. چجوری؟ با اینکه پروژه‌های جذاب با آدمایی که جاه طلبن نمیدن، با اینکه
قدرت ریسک به آدما نمیدن. میدونی از فضای ریسک آدما رو دور میکنن، یا اینکه عواقب شکست رو زیاد میکنن توی تیم. ببین آدمی که داره کار خلاق میکنه نباید بترسه که من شکست بخورم چی میشه، دیگه به من پروژه جذاب نمیدن، دیگه به من کار مهم نمیدن. خب تو با این فرهنگ کاری که میکنی اینه که آدما رو تشویق میکنی که ریسک پذیریشون بره بالا، چون خلاقیت به خودی خود در ذاتش احتمال شکستش زیاده. تو داری کاری میکنی که قبلا اتفاق نیفتاده، پس ممکنه شکست بخوری. و این که اصلا خود همین شکسته رو دستاورد ببینی و یک بار طی کردن یک پروسه خلاقی رو و امتحان کردن یک ایده ای رو اصلا ارزشمند بدونی عمیقاً خودت، این چیز خیلی مهمیه و این باعث میشه که تیم بره به سمت اینکه هی امتحان بکنه، هی کارهای خلاق بیاره. چون اصل چیزی که من در واقع تو آدمای خلاق میبینم، یعنی تمایز اصلی آدمایی که ما به عنوان خلاق میشناسیمشون به خاطر اینکه کار خلاقی ازشون دیدیم، به نظر من همون جسارتشونه، به اون حسیه که تو لحظه مواجه شدن با ایده داشتن. خب من موقعی که دارم فکر میکنم به اینکه این میزو داریم ببریم بذاریم مثلا تو دشت و صحرا، درون خودم چه حسی دارم؟ حس هیجان نسبت به اینکه هی به این فکر کنم ببینم چه جوری میتونم اجراش بکنم، یا یه حس مثلا شرمساری از اینکه بابا آدم حرفه‌ای که اصلا اینجوری فکر نمیکنه، این که اصلا چرت و پرته. خب اگر تو اون هیجان رو داشته باشی، اینو انقدر میتونی دیولپ بکنی تا بالاخره بیاد فیت اون مسئلت بشه. خب و کار تو به عنوان مدیر به نظرم اینه که این رو تقویت بکنی تو تیم، یعنی تو داری میگی که هیجان زده کنی نسبت به اینکه کار جدید بکنن، ولیو زیادی ببینن. یعنی تو داری میگی که یکی از پارامترایی که یه کار رو باهاش میتونی خلاقانه تر نسبت به یه کار و خروجی دیگه اندازه گیری کنی اینه که این چقدر توش بازیگوشی وجود داره، چقدر دیوونه بازی و وحشیگری وجود داره، چقدر آدم ها رو، چه حالا مخاطب چه کسی که داره اون رو جنریت میکنه رو خودش به خودی خود سر ذوق داره میاره. آره تو مرحله‌ای که تو داری ایده میسازی و تو مرحله در واقع تفکر واگرات این مهمه. یعنی اصلا ملاک یک برین استورمینگ سشن خوب چیه؟ اینکه تو چند تا ایده آوردی دیگه. یعنی کمیت ایده مهمه دیگه، اصلا کیفیت رو تو مرحله یعنی کلن قضاوت رو خاموش میکنی، ریسک رو میچسبونی به بالاترین حد ممکن و کاری نداری، فقط میذاری تا همه چی بیاد. بله. خب میخوام وصلش کنم اینو به اونجایی که داشتی در مورد این توضیح میدادی که پیچیدگیه رو میایید اندازه گیری میکنید، پیچیدگیه رو میایید نگاه میکنید و بعد میرید سمت ساده سازیه. حالا تصور کن الان ما توی یه جلسه نشستیم، 100 تا ایده جسورانه طرح شده. این پیچیدگی که گفتی میبری سمت ساده کردن از چه جنسیه؟ تو تولید پیچیدگی رو میبینی یا خود پیچش ایده رو داری میبینی؟ چجوری میای ارزیابیش میکنی از اون زاویه؟ ببین اونجا دیگه بریف تو مهمه، مسئله‌ای که تو طراحی کردی و تعریف درست مسئله‌ات و اینکه چه انتظاراتی داری از اون خروجی مهمه. خب مثلا تو مثالش زدم، اگر مثلا یک سرویس جدیدی رو داری پروموت میکنی، خب و برات مهم آدم‌ها دقیقاً بفهمن این سرویس چه جوری داره کار میکنه، خب این باعث میشه که تو مجبور باشی یکم مستقیم‌تر صحبت بکنی. خب و مثلا تو مدیومی مثلا بیلبورد که وسط شهر نویز محیطی زیادی داره، جلب توجه بالای ایده‌ات در فرم خیلی چیز مهمیه. خب ولی اگر داری توی مدیومی صحبت میکنی که مثلا مجله است، چاپیه و آدما وسط یک تورقی دارن تو رو با تمرکز بسیار بالاتری میبینن، خب این خیلی در واقع میتونه پیچیدگی بیشتری تو توش ایجاد بکنی و انتظار داشته باشه آدما بیشتر درگیرشن. بردی که آدما مثلا 3 ثانیه در معرضش قرار میگیرن، وقتی تو داری 80 تا سرعت مثلا تو اتوبان میری فرق میکنه. ایمپکت باید خیلی سریع اتفاق بیفته. اون دیگه خود اون بریف تو مسئلت موضوع رو حل میکنه و تعریف مسئله خیلی مهمه. یعنی ما در واقع تو پروسه حل مسئله شناخت مسئله برامون خیلی چیز مهمیه. بریف رو خودت مینویسی؟
بستگی داره دیگه. مدیر پروژه های مختلف که اونر پروژه هستن بریفا رو می‌نویسن، یه جاهایی من خودم مستقیما مثلا درگیر نوشتن بریف میشم. خب یعنی داری میگی که یکی از روش‌های این که بهتر بتونیم ایده پردازی کنیم، درک دقیق‌تر و درست‌تر از خود مسئله است. بله. و اصلا مسئله رو درست پرسیدم. به مثال برات بزنم. ببین ما یه کمپینی داشتیم که توی اردیبهشت قرار بود لانچ بشه. در واقع این شکلیه که اردیبهشت بازیه که تو مثلا نوروز یک سری سفر رفتی و سفرهای به اکثریت جامعه میفته واسه مثلا تابستون. درسته. و ما میخواستیم تو این بازه بهار این خیال پردازی در مورد سفر تو آدما ادامه پیدا بکنه، خب که وصلشون بکنه به در واقع سیزنالیتی بعدی ما. مسئله‌ای که ما تعریف کردیم این بود، اول که می‌خواستیم وارد پروسه شیم، مسئله‌ای که تعریف کردیم این بود که ما می‌خوایم یک تصویر خیال انگیزی از سفر رو به آدما نشون بدیم. خب بعد وارد حالا ایده پردازی شدیم، شروع کردیم کار کردن. تو همین پروسه فهمیدیم اصلا این چیزی نیست که ما می‌خوایم. ما می‌خوایم آدم‌ها توی موقعیتی قرار بگیرن که در مورد سفر خیال پردازی کنن. ما اولین مسئله‌مون این بود که ما می‌خوایم به آدم‌ها تصویر خیال انگیزی از سفر رو نشون بدیم و سوالمون بعداً این شد که ما می‌خوایم آدم‌ها رو در موقعیت خیال انگیزی از سفر قرار بدیم. خب پس تو اینجا دیگه الزامی نداری تصویری نشون بدی. خب خیلی چارچوب ایده پردازیت متفاوت میشه. بعد اینجا چی کار کردیم؟ ما اومدیم اصلا دیدیم خود نشون دادن تصویر میتونه جلوی خیال پردازی رو بگیره. پس چی کار کردیم؟ اومدیم مثلا به یک سری صدا اشاره کردیم. گفتیم صدای چرخ چمدون وقتی مثلا اول صبح داری میری فرودگاه. خب این آدما رو راحت‌تر تو موقعیت قرار میده که فضا سازیه رو براشون تصویر اصلا خودش میسازه. آره. و اون بیشتر تو ذهنش میمونه. تو هر تصویری نشون بدی قدرتش از تصویری که خود آدم برای خودش میسازه کمتره. خلق موقعیت داری میکنی دیگه. بله. قشنگ میای تازه میسپاری به خود طرف، خودت کارگردانی اونجوری که دوست داری بشنو، حس کن، تصویر شخصی خودش رو میسازه و واسه همین بیشتر براش معنا داره. و اینجا موضوع چیه؟ ما سوال رو اصلا عوض کردیم. ما داشتیم تو کپی این کار کرده دیگه. بله کاملا کمپین وربال، فقط یه جمله رو بیلبورد بود. و موضوع همین بود که ما اصلا داشتیم با مسئله اشتباهی کار میکردیم. خب مسئله ما این بود که یک تصویر خلاق از سفر نشون بده، در حالی که اصلا چیزی که ما می‌خواستیم این نبود. پس اینکه تو سوال رو دقیق بپرسی و مسئله رو درست تعریف کنی خیلی کمک میکنه تو اینکه خروجیت درست باشه. تو همین کیسی که داری مثالش میزنی خاطرت هست چه مسیری رو طی کردید که به این رسیدید؟ یعنی اومدید ازش فاصله گرفتید، از یه زاویه دیگه بهش نگاه کردید، توی گفتگوهای مثلا در اون تیمی مدلی شد که نه به جای اینکه اونوری بریم باید بیایم این سمتی به موضوع نگاه کنیم، یا نه یه اتفاق دیگه ای اصلا تجربه کردید؟ ببین فکر میکنم توی مرحله‌ای بود که ما داشتیم ایده رو ارزیابی میکردیم. یعنی تو ایده دیولپمنت بود که اصلا کدوم ایده رو پرورش بدیم و کدوم مسیر رو انتخاب کنیم. ما به این رسیدیم. یعنی تو اونجا وقتی میخوای بیه حالا امتیاز بدی به ایده هات، ما اونجا یعنی بریف اولیه سر جاش بود، وسط ماجرا ما دوباره برگشتیم بریف رو عوض کردیم. چقدر باحال. و اونجا دیدیم اصلا ارزیابیمون نمیخونه دیگه با اون تأثیری که حس میکنیم باید درست رو مخاطب بذاریم. برگشتیم عوضش کردیم. حالا خیلی وقتا این اتفاق تو همون مرحله اول میفته، ولی کلا فرایند بین تو تجربه من خب در واقعیت این شکلی فرایندی که بین مسئله و راهکارش داره اتفاق میفته رفت و برگشتیه. خیلی کارخونه‌ای نیست که تو مسئله رو تعریف کنی همیشه تموم بشه بعد بری سراغ جوابش. این فرآیند واقعا اتفاق میفته. خیلی هم درست نیست. یعنی مثلا تو وقتی با عنوان کلاینت با یه ایجنسی کار میکنی خیلی اتفاق درست نیست، وقتی اینکه اون میره افورت میذاره شروع میکنه کار کردن بعد دوباره تو برمیگردی مسئله تو عوض میکنی. ولی این اتفاق میفته واقعا و تو مسیر لرن میکنی که اصلا ممکنه واقعا یه چیز دیگری هم بخوای. خیلی واسه من این شکلی بوده، حداقل تو تجربه‌ای که واسه من اتفاق افتاده. و میگن نصف جواب مسئله همون تعریف درست مسئله و شناخت مسئله است. واقعا از همینجا میاد.
من میگم بریف نوشتن خودش یه هنره تو کاری که ما داریم میکنیم. مسئله رو درست طرح کردن خودش یه هنره، چون تو داری چارچوبی رو میسازی که آدما تو اون فکر بکنن دیگه. یه اینپوتی داره جلسه برین استورمینگ، تو با یه چیزی واردش میشی و اینکه اون اولیه، اون چارچوب اولیت چی باشه، حتی اگر در طول مسیر تغییر بکنه چارچوب یه جاهایی، ولی اون چارچوب جهت میده به این سمت که آدم اصلا چه جوری فکر بکنن. تو همین نکته‌ای که گفتی، خودت به چه چیزایی فکر میکنی که مهمه توی این بریفی که اول جلسه میخوای بچه‌های تیمو سوارش کنی، ذهنا رو بهشون جهت بدی و از اون بر ایده هایی که قراره تولید بشه رو لید کنی به سمتی که دوست داری؟ چه پارامترهایی برات مهمه؟ چه چیزایی از قبل جلسه فکر میکنی میگی مثلا اینا کلیدیه؟ میای تمرکز رو میذاری روی اون نیازه، مشکل، مسئله، میای میذاری روی مخاطبه؟ چه پارامترهایی برات مهمه؟ ببین علاوه کاری که ما داریم میکنیم، خب برای یک مخاطب دیگه، یعنی تمایز اصلی کاری که تو مارکتینگ داری میکنی با مدیوم‌های ارتباطی دیگری که مثلا تو مدیوم یه مدیوم آرتیستیک خیلی وابستگیت به نظر مخاطب کمتره. آرتیست خودش رو میخواد بروز بده بیشتر در اکثر حالا اپروچایی که به آرت وجود داره، همش هم این شکلی نیست. ولی تو کاری که ما میکنیم، ما کلا برای مخاطب داریم کار میکنیم. ما میخوایم یک پیامی رو به مخاطب برسونیم تو ارتباطات و تبلیغات، یا میخوایم در بازاریابی مخاطب رو تشویق بکنیم یه اکشنی رو انجام بده، حالا خرید میتونه باشه، عضویت میتونه باشه، هر چیزی. بنابراین من هسته اصلی بریف رو شناخت مخاطب میدونم. تو هر چقدر مخاطب رو بهتر معرفی بکنی و بینش های خیلی نهانش رو بتونی برای تیم بیشتر باز بکنی، احتمالاً به راهکار موثرتری میرسی. مثال مثلا بخوام برات بزنم، ببین یکی از مثلا کمپین‌های خیلی موفقی که بنچمارک میشه، مثلا داو، خب یه کمپینی داره، در واقع یک پوزیشنینگ ریل بیوتی داره. خب داو چیزی که داره اصلا در واقع میگه و این درسش میکنه اینه که اون استانداردهای زیبایی کلاسیک رو رها بکنیم و بریم به سمت اینکه خودمون رو بپذیریم اونجوری که هستیم، و کلا داره رو این کانسپت کار میکنه دیگه. بعد وقتی هم داو این کاری کرد که خیلی این بینش رایج نبود. خب اینکه تو بری بفهمی آدم‌ها یه چیزی درونشون هست که اینجوری دارن فکر میکنن، این باور رو دارن، ولی استانداردهای جامعه داره میزنتش کنار و رو این تمرکز بکنی، خب این یه چیزیه که تو با مطالعه خیلی عمیق مخاطبت تو حالا فوکس گروپ‌های مختلف، تو جلسات مصاحبه مختلف میتونی بهش برسی. وقتی تو به یه چیز اینجوری میرسی، این مثل یه جواهری که از وسط یه تخت سنگی درش آوردی. خب اون دیگه خودش مسیر رو باز میکنه واسه اینکه تو حالا 1000 مدل کامیونیکیشن موثر رو همین اینسایت بچینیم. ما میگیم اینسایت، یعنی این اینسایت ها برد ارتباطات رو میسازه، برد تبلیغات رو میسازه و حتی روش تو مارکت پروسه‌های مارکتینگ و اینسنتیوهای مارکتینگ و همه چی رو باید با همین سینکش بکنی. اینکه تو به همین چیزی تو مطالعات و تحقیقاتت رسیده باشی خیلی کمک میکنه که ایده کاراتر بشه. این حس رو نمیده که تو برای مخاطب داری یه چیزی رو تولید میکنی؟ میدونی منظورم چیه؟ چون یه صحبتی کردی، گفتی که آدم خلاق باید اون دیوانگیه رو داشته باشه و بره سمت تولید یه ایده‌ای که اول از همه خودش مخاطبش باشه و ذوق زدش کنه. ولی این چیزی که الان داری میگی که متمرکز روی مخاطبه باشیم چون کار اصلی رو داریم برای اون انجام میدیم، تو رو نمیبره توی اون منطقه امنه، حاشیه امنه، جلوی بلند پروازی و شیطنتات رو نمیگیره، اون ریسکه رو محدود نمیکنه. ببین برای من 2 تا فضای کاملا متفاوته، جایی که تو داری آیدیا جنریشن میکنی با جایی که تو داری آیدیا دیولپمنت انجام میدی. خب اینا با هم دیگه خیلی متفاوته. من فکر میکنم تو اون جایی که داری واگرا فکر میکنی و داری ایده تولید میکنی، باید کاملا رها کنی خودتو بذاری ذهنت هر طرفی میخواد بره، هی انشاب بزنی، هی
تداعیات مختلف در مورد یک کانسپت در بیاری. خب و اونجا کاملا این بازیگوشیه و اکسپلور کردن لازمه. ولی وقتی وارد یه مرحله قبل‌تر رو این کارو بکنی، حالا که اومدی جلو تو ارزیابی ایده ها و تست کردنشون حتی مخاطب رو بیاری تو بازی. دقیقا اونجا اصلا تو دیگه مسئلت یه مسئله میشه که شبیه پازل حل کردنه واسه من، که تو دیگه حالا اومدی یه سری ایده رو داری، از هر کدوم یه چیزی برمی‌داری، اینا رو میچینی کنار هم دیگه، فیتش میکنی با اون مسئله‌ای که داری. بیا اصلا کاری که انجام میدی تو ببینیم چجوریه، مسیر چجوریه. ایده ها که پیدا شد جلسه میذارید، فوکس گروپ میذارید، مخاطبای مختلف رو میارید، ایده رو باهاشون طرح میکنید، فیدبک میگیرید. ممکنه قبلش معمولا یه تحقیقاتی انجام میدیم و یک سری اطلاعات از مخاطبمون داریم در مورد اون موضوع، چجوری داره فکر میکنه، مثلا دیدش به سفر چیه، سفر تفریحی رو چجوری میبینه، اصلا سفر رو برای بریک گرفتن میبینه اون مخاطبی که ما براش داریم کمپین رو حالا مثلا طراحی میکنیم، یا سفر رو مثلا برای رفع نیازی میبینه، چون مخاطبا متفاوتن دیگه. مثلا تو کسی که سفر کاری داره میره، اصلا دیدش به سفر، تعریفش از سفر مثلا متفاوته با کسی که سفر نیازایی هم که توی اون سفر داره قصهش فرق میکنه. آفرین. و بعدش هم معمولا ما ایده رو یه تستی میگیریم، یعنی معمولا جایی هستش که ما مثلا چه میدونم سمپل ویژوال بیلبورد یا اون آگهی تبلیغاتی که میسازیم و روی مخاطب تست میگیریم، یا اگر یه جاهایی مثلا دیجیتال این کارو میکنید یا حضوری؟ معمولا توی جلسه حضوری این کار میکنیم، چون تو وقتی میخوای دیپ بشی تو مخاطب نمیتونی با روشایی که مثلا داری کاری کمی میکنی، پرسشنامه و اینو بسنجی. خیلی بهتره که مخاطب بشینه جلوت و ببینی، تحلیلش بکنی، دیپ بشی، هی سوال بپرسی، عمیق‌تر بشی. و یه جاهایی هم هست که نه، تو اصلا ایده‌تو میبری تو تست، مثلا محصول داری درست میکنی، یه MVP درست میکنی، یک مینیمم محصولی درست میکنی که بتونه اون کاری که تو میخوای رو انجام بده. یا مثلا من یه کمپین دارم، یه اینسنتیو رو میخوام تست کنم، مثلا میخوام ببینم آقا برای آدما مثلا تخفیف جالبه نیست، میام تست میکنم، میذارم میبینم آیا باعث رشد مثلا نمیدونم خرید شد یا نشد. اینجوری معمولا تست میشه. ولی در نهایت بله، ما داریم برای مخاطب کار میکنیم، تو حوزه‌ای که ما داریم کار میکنیم هدف اینه که ما بتونیم مخاطب رو قانع بکنیم یه جوری فکر بکنه، یا اکشن رو انجام بده، یه چیزی رو بفهمه، یه چیزی رو باور بکنه. کار من به عنوان یک مارکتر اینه، یعنی من برای خودم کار نمیکنم. و این اصلا یه اشتباه رایجی هست که تو میای شروع میکنی یه تبلیغی رو درست میکنی واسه اینکه همکاراتو قانع بکنی که مثلا کاراتو خوب بلدی، یا درست میکنی برای اینکه جایزه بگیری. هرچند الان دیگه جایزه‌های کریتیو هم تو فستیوالایی که دارن حالا جایزه میدن و بخش کریتیو هم دارن به این سمت میرن که کارایی تبلیغ رو در نظر بگیرن و دیگه صرفا نو بودنش رو، در واقع یونیک بودنش فقط ملاک نیست، اینکه چه تأثیری گذاشته رو چقدر آدم کار کرده، آیا تونسته رفتار رو تغییر بده، نتونسته، اینا داره مهم میشه. خب چیزی نیستش که دیگه صرفا تو متفاوت بودن و متمایز بودن رو ملاک قرار بدی. این باز در تضاد با اون ذات استارتاپی بودن نیست، چون تو اومدی بازی رو عوض کنی، بزنی زیر میز. ولی وقتی هی نگاه میکنی به خواسته مخاطب، داری خودتو میندازی اون سمت، میگه مثلا مخاطب عادت کرده، همیشه این رفتار رو دیده، این مدلی کار کرده، این مدلی سفر رفته، منم باید همون مسیر رو طی کنم. ببین یک تفاوتی هست بین نیاز مخاطب و خواسته مخاطب. تو نیازا رو شکار میکنی، نیازهای جدید رو کشف میکنی. ما اصلا یه مثال معروفی داریم. خب اگر مثلا دنبال این باشی که ببینی مخاطب چی از تو میخواد، خب هیچ وقت مثلا به مته نمیرسی. خب چون مخاطب در واقع سوراخ تو دیوار میخواد. خب ولی تو اگر بری دنبال این که ببینی دقیقاً اون سوراخ رو مخاطب داره با چی درست میکنه، میای اما ابزارهای سنتی رو درست میکنی. ولی درل چجوری درست میشه؟ با اینکه تو عمیقا میفهمی مخاطب نیازش چیه. خب یا مثلا همون تو مثالایی که زدم، ببین نیاز مخاطب CD نیست، مخاطب از تو یک CD جدید میخواد، ولی تو چیزی که بهش میدی یک پلتفرم استریمینگه.
راحت‌تر، ارزون‌تر موزیک رو گوش و کنه، تو پلی اصلا کنه. اون نیاز آدمه رو بهتر هم جواب میدی اگر تمرکز رو نذاری روی اینکه دقیقاً چی ازت میخواد و بری دیپتر بشه ببینی واقعا پشت اون چیزایی که از تو میخواد چه نیازی وجود داره. این یه مرحله قبل از اون بریف نوشتن است. خب که حالا تو جدا از این که داری این تحلیلا رو انجام میدی، تحقیق میکنی، فوکس گروپ رو میذاری، اینه که یه جا فاصله میگیری، حتی ممکنه شخصی هم نباشه، یعنی از دل جلسه ها در بیاد، تحلیل میکنی داده ها رو تا بتونی زاویه دیده رو یه زاویه دید خلاقانه جدید کنی. بله. یه چیز دیگه رو از دل ماجرا بکشی بیرون. و این بستگی داره تو مسئله تو چی تعریف کنی. اگر تو بریفت اینو بیاری که من الان میخوام فکر کنم که چجوری یک CD مثلا جذابتری برای مخاطب درست بکنم، خب بله این قبل از بریفت اتفاق میفته. ولی موضوع اینه که تو اصلا مسئله رو باید این تعریف کنی که مخاطبم میخواد موزیک گوش بده. میدونی چی میگم؟ یعنی تو اصلا موضوع اینه که بری ببینی پشت خواسته هایی که مخاطبا دارن چه نیازی وجود داره. خب الان مثال برای همچین چیزی که داری میگی، ما روتای مختلفی رو میتونیم بریم دیگه، 1000 تا مسیر متفاوت آدم میتونه طی کنه. شما راهکار خاصی خودتون دارید تو مجموعتون بر خودت، حتی که مسیرا رو بتونی توسعه بدی، مسیرا رو ارزیابی کنی. تو یه لول قبل‌تر دارم میگم. حالا گفتی دیگه ممکنه این مسیره هی رفت و برگشتی باشه دیگه، ایده ها رو چه میدونم جنریت کردی، تولید کردی، رسیدیم سمت این که جمع‌ترش کنیم، دقیق‌ترش کنیم، توسعهشون بدیم، دیدیم که نه، باید بیایم دوباره حل مسئله رو از نو انجام بدیم، بریفمون رو یه تغییری بدیم. شما این روتا رو چطوری ارزیابی میکنید؟ الک کردن ایده منظورته یا تو مرحله تعریف مسئله؟ تو تعریف مسئله. تو ببین چون الان تو این قدم به قدمی که داریم با هم میریم جلو، مخاطبه اومد، یهویی من دیدم مخاطبه اون چیزی که من احساس میکردم نیازش هست، مسئلهش اون نی، یه چیزی فراتره، اینو نیاز داره تا یه مسئله بزرگتری رو حل کنه. حالا توی مثالی که زدی خواستش سوراخ کردن دیوار بود. من اصلا اومدم متوجه این شدم این داره هی به من میگه یه چیزی به من بده، میخوام قابمو بزنم به دیوار، دغدغش این نیستش که مثلا میخه رو بکوبه من بردارم چکش بهش بدم. من میتونم بهش یه دریلی رو بدم که سوراخ کنه، با یه پیچ آویزون کنه. نکته من اینه، اینو چی کار میکنید؟ ببین این با موندن تو مسئله و اکتشاف کردن تو مسئله واسه من همیشه به دست اومده. خب چیزی که تو داری میسازی چیه؟ پادکسته؟ خب تو محصولت پادکسته واقعا یا مثلا یه گفتگوه؟ خب تو تا کجا اصلا این خط رو داری میکشی؟ تو دقیقاً چی میخوای؟ اگر حالا ما بیایم اینو اصلا گسترشش بدیم، بگیم آقا ما میخوایم یه گفتگوی رو منتقل کنیم، خب دیگه ممکنه مدیوم تو ویدیو باشه، ممکنه مدیوم حتی اسکریپت این صحبت باشه، ممکنه صدای این صحبت باشه، خب ممکنه همین الان ما داریم روی مدل صحبت میکنیم دیگه، داریم میگیم آقا 2 تا مثلا مرحله وجود داره، واگر و همگرا فلان. ممکنه اصلا این مدل رو تو بیای مثلا توی اینفوگرافیکی ویژوالش کنی، اصلا انتقالش بدی. خب و این موندن تو این مسئله و هی زیر سوال بردن این که آیا من مسئله‌ای که الان تعریف کردم واقعا چیزیه که میخوام یا نه، روشی که من انجامش میدم و میگم هی دوباره شک میکنم به این که آیا مسئله رو درست طراحی کردم یا نه. به نظرم از اینجا داره در میاد. ببین باز یکی از چیزایی که ما تو بیزنس داریم و خیلی در واقع اگر بخوایم حالا تو تعریف کلاسیکش پروداکت هم تو مارکتینگ ببینیم، تو مارکتینگ داریم مثلا کیس آیفونه. خب من نمیدونم دیدی سخنرانی رونمایی آیفون رو که استیو جابز انجام داد، خیلی معروفه، بازی رو عوض کرد دیگه، کلا بازی ارائه رو عوض کرد. چی کار داره میکنه؟ موضوعش اینه که میاد در مورد کاربردی بودن دیوایس داره صحبت میکنه، بعد میاد میگه خب اوکی ما دیدیم این دکمه لازم نیست، خب ما چیزی که داریم اینه که ما میخوایم کامیونیکیت کنیم. بعد میاد یه مرحله عقب‌تر، خب میگه خب یعنی تو اون نموند که حالا من بیام یه کیبورد بهتر درست بکنم. بعد میاد یه مرحله عقب‌تر
میگه خب اوکی من یه چیزی میخوام که بتونم با این اسکرین ارتباط برقرار کنم، بعد یه قلم رو نشون میده. خب بعد دوباره یه مرحله میاد عقب، تو قلم هم نمیمونه، میگه واقعا نیاز مخاطب قلم نیست، نیاز مخاطب یه ابزاری که بتونه باهاش کامیونیکیت بکنه با این اسکرینه. بعد میگه خب اوکی ما از پوینتینگ دیوایسی که هممون مادرزاد داریم استفاده میکنیم که مثلا انگشتمونه. خب این که تو اینجوری به مسئله نگاه بکنی، شاید اصلا یک تفکر خلاقی در خود طراحی مسئله میخواد. میدونی چی میگم؟ با موضوع چقدر تو زندگی میکنی که میرسی به اینجا که انقدر برگردی عقب؟ چون یه اتفاق بدی که میفته مخصوصا تو بازی واقعی، تو کسب و کار باید بدوی بچه ها راه حل باید جنریت کنی، باید این کار کنی، باید این کار کنی، زمان نداریم، محدودیت داریم، فلان بیساره. ولی این چیزی که داریم در موردش صحبت میکنیم از دید من، البته حالا شاید تو نظرت متفاوت بشه، تو باید یه تایمی با این موضوع انقدر عجین شده باشی، انقدر زندگی کرده باشی، درونی شده باشه برات، که بتونی ازش فاصله بگیری، از یه سری زوایای جدیدی بهش نگاه کنی، از دریچه های نوتری به موضوع بپردازی تا بتونی ریشه‌ای تر مسئله رو حل کنی. تو چجوری فکر میکنی این اتفاق برات داره میفته؟ قطعا همینی که میگی، یعنی تو یه وقتایی انقدر بایاس میشی رو مسئله که اصلا نمیتونی مسئله واقعی رو ببینی، انقدر روی یک موضوع جزئی تمرکز میکنی، مثل همون مثلا CDه خب که دیگه نمیتونی موزیک گوش دادن رو ببینی. CD اگه باشه یه دوره شد MD مینی دیسکا، بله بعد کلا اصلا جمع شد. خیلی عجیب بود دوره‌ای که بعد تو یه زمان خیلی کوتاهی هم اتفاق افتاد. دقیقاً. من کاری که میکنم اینه که خیلی به مخاطبم مراجعه میکنم. یعنی واقعا وقتی من میرم مثلا یه مصاحبه ای رو که مثلا مارکت ریسرچ داره انجام میده با end user گوش میدم، خیلی منو میکنه از اون فضا. یا وقتی میرم با بقیه آدم راجع به اون مسئله صحبت میکنم، دوستام آشنام، خیلی کمکم میکنه از اون دید میکروسکوپی که دارم روی موضوع فاصله بگیرم. و یه جاهایی هم که با یه مسئله دست و پنجه دارم نرم میکنم و نمیتونم حلش بکنم، ازش فاصله میگیرم، ولش میکنم. بهش میگن اینکیوبیشن ایده، و تو میذاری تو ناخودآگاهت ایده کار بکنه و پخته بشه. خب ولی یه وقتایی یهو مثل چک میمونه برات دیگه، یهو داری میگی اصلا من کلا داشتم اشتباه فکر میکردم، من مونده بودم رو این که مثلا آقا من میخوام یه کاری بکنم آدما خرید بکنن، خریدشون بیشتر بشه، هی داشتم فکر میکردم به این که خب بیام مثلا تخفیف بدم، قیمت رو کمتر کنم، شاید باید برم از اون ارزشی که دارم بهشون میدم به ازای همون قیمت قبلیه رو بیشتر بکنم. خب من فکر میکنم خوندن کیس های مختلف در معرض آدم های خلاق قرار گرفتن، اینا خیلی کمک میکنه. یعنی واقعا من وقتی میرم مثلا همین مثلا استیو جابز رو میبینم که چجوری آیفون رو داره معرفی میکنه، مثلا چجوری فکر کرده که رسیده به آیفون، خیلی کمکم میکنه که منم یاد بگیرم چجوری فکر بکنم. با اون دید تحلیلی هم میری سراغش که به عنوان این کلاس درس داری میبینی اینه قصه اینه. اگه در اینطوری تو این باکس روایی تعریف میکنه، داره هی جمع‌تر میکنه ذهن مخاطبو که برسونه به اینجا که اصلا شیوه روایتش که خودش اصلا کلاس درس واقعا هیچی. من چند کتاب همین الان تو کتابخونم در موردش دارم، خیلی فوق العاده چون بازیو عوض کرد. جذابیتش چیه؟ تو وقتی میری میبینی یکی یه کار اینجوری کرد و جواب داد، شهامتت واسه اینکه ریسک برداری بیشتر میشه. خب ما خود ما همین کار کردیم دیگه، ما مثلا تو رونماییمون ایونت گرفتیم دیگه، خیلی واقعا اینسپایر شده بودیم از مدلی که اپل رونمایی انجام میده. ولی مثلا همونجا هم ما یه تصمیم گرفتیم بریم مثلا به جای مثلا یک سالن استاندارد ایونت یه پلاتو تئاتر بگیریم. خب
این تو وقتی اینجوری فکر وقت و حتی مشکلم پیش اومد، یعنی ما اونجا مثلا مشکل اینترنت داشتیم تو سالن، خب چون تو واسه تئاتر بود دیگه، خب و مشکلم برام پیش اومد، خب ولی در کل ببین همین که تو اصلا این ریسک رو برداشتی و یه چیزی توش یاد گرفتی، این باعث میشه که تو ایونت بعدی یه کار دیگه بکنی. خب و اینکه میگم تو به عنوان یه مدیر باید اینو ساپورت بکنی که آدما برن سمت ریسک، از همینجا میاد که من مثلا وقتی یه نفر میاد بهم میگه این سالن رو بگیریم، نگم نه آقا نکن این کارو فلان، این الان مشکل میخوره، شروع کنم اونو کمکش کنم با هم دیگه بیاریمش دیولپش کنیم، نزدیکترش بکنیم به چیزی که تو بریف تو یعنی واقع بینانه میای مشکلاتو میسنجی، استابیلیتی حتی براش مینویسی، بعد میای به طرف میگی که ببین اینه وضعیت موجوده، حالا بیا راه حل پیدا کنیم برای این مسائل ریسک و آنالیزش میکنی. ببین تو داری با یه ریسکی مواجه میشی و یه پروسه ریسک آنالیسیس داری که آقا اوکی ریواردش چقدر، حالا آیا میارزه این ریسک رو بکنم یا نه. ما یه جا حالا به هر دلیل تشخیص دادیم این ریسک میتونه درست باشه، ولی من چرا این کارو دارم میکنم؟ به خاطر اینکه میدونم مدیر عامل شرکتم بهم اعتماد داره. خب یعنی از بالا تا پایین اون میدونه هیئت مدیره باشه که ببین این جاییه که این یه بخشی از فرهنگ سازمان میبینی، سازمانیه. خب و اصلا مدیرا و لیدرهای شرکت مسئولیتشون اینه که آدما رو تشویق بکنن برن به سمت ریسک، چون اتفاقات مهم از کارهای ریسکی میفته دیگه. ببین من اگر یک مارکتری باشم که همه پروژه ها موفق باشه، قطعا مارکتر خوبی نیستم چون ریسک نکردم. تو قطعا اگر ریسک کنی 2 شکستم میخوری دیگه. و اتفاقا مهمترین پروژه‌های تاریخ تبلیغات، تاریخ مارکتینگ، پروژه ریسکی بودن، یعنی احتمال شکست خوردنشون خیلی زیاد بوده. الان یه پروژه عجیب خودتون دارید دیگه، ریبرندینگتون. تو فکر کن حالا 8 سالته، 8 سال داشتن مثلا آرش صدات میکردم، بعد یهویی اسمتو عوض کنی. خب حالا شما خوشبختانه اسمو عوض نکردی، کار عجیب‌تر انجام دادی، رفتی عمل زیبایی کردی، قیافتو عوض کردی. به همینجا هم ختم نشده، اومدی گفتی که آها من پیش حسین میخوام برم با این قیافم برم، پیش امید که اونجا نشسته میخوام برم با این قیافه برم، پیش فلان رفیقم که الان مثلا خونش 3 ماه دیگه قراره منو ببینه با این قیافه برم. خب نه تنها کار ریسکیه، کار خلاقی هم اون شیطنت و دیوونه بازی و هیجانه رو درش تو میتونی ببینی. من دوست دارم بدونم حالا چون گفتیم میریم سمت اینکه حتی ریسکرم مدیریت کنیم دیگه، برای خود مدیریت کردن این مسئله شما چه راه حل های خلاقانه ای ابداع کردید؟ اصلا چه چیزی؟ چون برگشتیم گفتیم نیاز مخاطب ما رو وامی داره به مسیر رو طی کردن و تغییر ایجاد کردن دیگه. چه نیازی وجود داشت که شما برید فیس آف کنید، برید این همه کارهای عجیب غریب انجام بدید، بعد نه تنها بری سمت این که یه جا و 2 جا و یه مدل و 2 مدل و 3 مدل، که اینطوری ریشه‌ای بیای تو بازی، بعد تازه بری سمت این که یک جهان علی بابا رو خلق کنی که تو هر تاچ پوینت یک مدل حضور داشته باشی بر اساس جنس مخاطبت، بر اساس جایی که حضور داری. موضوع ریبرندینگ از جایی اومد که ما توی یه سری از ریسرچامون میدیدیم اون هویتی که نیاز داریم داشته باشیم منطبق نیست با تصویری که از هم وجود داره. نیازه چی بود؟ مثلا ما میخواستیم که برندمون برند جدی تری باشه، خب چون میخواستیم بیهیویر تغییر بدیم و اون هیومری که تو لوگو قبلیمون بود اون کمتر بشه، یه مقدار به کورپریت نزدیکتر بشیم که بتونیم مثلا بیایم تو چرخه در واقع تو زنجیره تولید در واقع عرضه بیایم عقب‌تر، مثلا بریم سراغ این که خودمون بتونیم مثلا تأمین بکنیم پروازو، خودمون تأمین بکنیم قطار اتوبوس و موارد این شکلی. و یکم اصلا این قرار بود اسکیل کنید، حالا اومدید برگشتید عقب‌تر که نیاز این بزرگتر شدن اینه که بتونیم یه تصویر واحدی خلق کنیم، ولی چیزی که موجود داشتیم ظرفیت این رو نداشت. یا مثلا به ما لوگومون در واقع اشاره‌ای بود به مسکاتمون، به شخصیت علی بابا. خب
در حالی که مسکات یک سری ویژگی‌ها رو منتقل میکنه از برند که کاملا منطبق نیست با کل هویت برند. خب و ما می‌خواستیم این دو تا جدا کنیم از هم. خب و به علت‌های خیلی زیادی تصمیم گرفتیم ریبرندینگ بکنیم، ولی ریبرندینگ رو ما 2 سال بعدش انجام دادیم. چرا؟ چون اول ما گفتیم ما یک سری در واقع اینجا میاد تو اون مدیریت ریسک وارد میشیم که ریسک تعویض لوگو الان برامون خیلی زیاده. خب و بیایم قبلش از یه asset آشنای دیگه که مسکاتمون استفاده کنیم. خب و الان من دارم این کارو میکنم دیگه. من الان مسکات علی بابا رو میذارم، کاراکتر علی بابا رو میذارم، کنارش لوگو جدید رو میذارم، تو میفهمی این لوگو علی باباست. خب وقتی یک asset آشنای دیگه ای دارم در برندم، گفتم بذار اول اونو درست بکنیم بعد بریم سراغ ریبرندینگ. خب و اول اگر یاد باشه ما 1 سالی مسکات رو عوض کردیم، مسکات رو به حالتی که بتونیم توی تاچ پوینت های مختلف، مسکات ما رئال بود، یعنی یک مدل با هم می‌آوردیم عکاسی می‌کردیم. یادم واحدم بود برای سالها. ما می‌خواستیم که این فلکسیبیلیتی بیشتری داشته باشه، ما بتونیم تو فرم‌های مختلف ببریمش، رو تاچ پوینت های مختلف بیاریمش، بنابراین مسکات‌ها رو عوض کردیم. بعد رسیدیم به لوگو. تو لوگو موضوع چی بود؟ ما از اینجا شروع کردیم که خب اوکی آقا ما الان می‌خوایم بگیم ما سفریم، یعنی علی بابا پوزیشنش سفره، ما برابر با سفر میدونیم علی بابا رو، میگم علی بابا هر چیزیه که سفر هست و هر چیزی که سفر هست علی باباست. خب پس یه چیزی میخواستیم که سفر رو نشون بده. بعد فکر کردیم خب مثلا چه میدونم چمدون بذاریم، فلان بذاریم، اینا به چیزی نرسیدیم که بتونه اسوسییشن سفر رو کامل انجام بده. خب و این شد مشکل ما، یعنی اصلا ما مسئله‌مون این بود، همش درگیریمونه خب چیکار کنیم، چه جوری سفر رو نشون بدیم. بعد یه روز داشتیم با رامین که مدیر پروژه‌مون بود و در واقع مدیر استودیو علی بابا صحبت کردیم و اینا، یهو گفتیم آقا اصلا همین، مگه سفر فرق نمیکنه؟ مگه هر کس سفر رو یه جور نمیبینه؟ بیا ما علی بابا رو ایش رو برداریم و اصلا از همون ای علی بابا سفر رو بسازیم. مگه ما نمیگیم سفر علی باباست و مگه نمیگیم سفر واسه هر کس فرق میکنه و اصلا مشکل ما اینه که چون سفر برای هر کس فرق میکنه نمیتونیم یه نماد ثابت ازش بسازیم. بیا این ای رو بکنیم نماد سفر و همون جوری که سفر برای هر کس متفاوته این ای رو برای هر کس متفاوت کنیم. و اینجوری شد که ما رسیدیم به یک جرقه شد آتیش اصلا بزرگ و آره و حالا میگم در واقع کانسپت لوگوی ما توی داینامیک بودنشه در واقع، ولی اینو به پشتوانه همون که خب الان مسکات رو داریم خیلی راحت داریم انجامش میدیم. یعنی واقعا من روی بیلبوردم که مسکات رو میذارم یا رنگ زرد ما خیلی در واقع میتونه برند ما رو معرفی بکنه. ما تو تستایی که میریم آدما اولین چیزی که از بیلبوردهای ما میبینن، از تاچ پوینت ارتباطی ما میبینن، رنگ زردمونه. و الان که خب مسکات رو داریم خیلی راحت تر میتونیم این ریبرندینگ رو انجام بدیم و این مسیر رو طی کنیم. چون یه مشکلی هم که ما داریم اینه که فرکانس در واقع نیاز به سفر بسیار پایینه. خب و تو ممکنه در طول سال 2 بار 3 بار با علی بابا مثلا کار داشته باشی. خب فرق میکنه با یه سرویس روزمره‌ای مثل تاکسی، مثلا غذا. تو ممکنه تو ریبرندینگ یک سرویسی که فرکانس خرید بالاتری داره مثل غذا تو 2 ماه 3 ماه بتونی مثلا هویت جدید تو جا بندازی، چون آدم‌ها هی برمیگردن به برند تو. ولی مثلا سفر خب خیلی طولانی تره دیگه. ما یه آسیب این شکلی رو هم داشتیم، واسه همین این مسکات خیلی کمک ما کرد که ما بتونیم با خیال راحت تری بریم سراغ این که حالا یه asset دیگه ای از برندمون که لوگو باشه رو تغییرش بدیم. یه نکته جالبی که تو این اتفاق من جذبش شدم ترانس مدیا استوری تلینگ بود. شما آگاهانه با این روی کرد که اتفاقی که توی مارکت بین‌الملل ترنده رفتید سمت ترانس مدیا، یا اینم از اون جرقه هایی بودش که توی یه دیالوگ رقم خورد؟ تعریف چی از ترانس مدیا دقیق تر؟ ترانس مدیا استوری تلینگ شما میای یونیورس داستانی خلق میکنی، حالا هر کدوم از مدیاها یک بخشی از قصه تو رو شروع میکنن تعریف کردن. ایونت رو میاری وسط، صدا رو میاری، متن رو میاری، تصویر رو میاری، یه جایی میری سمت کامیک، یه جایی میری سمت اینکه یه جریانی رو راه بندازی، جنبش بپا کنی، یه جایی میری سمت اینکه چه میدونم کارهای عجیب غریب دیگه، گویرا مارکتینگ بکنی.
که همه اینا کنار هم داره یک داستان واحدی رو تعریف میکنه، ولی هر کدوم یه تیکه از اون پازلیه که یک جایی بهش اشاره کردی که زمان میبره آدم ها متوجهش بشن. و شما دارید این بازی رو انجام میدید. ببین ما یه کانسپتی داریم تو، حالا از دید مارکتینگ وقتی موضوع رو میرم، من به نظرم موضوع از مدیا فراتره. خب یعنی واسه این گفتم که راجع به صحبت کنیم که اصلا داریم چی میگیم. به نظر من این اصلا یک پازلیه که تو ارتباطاتت میچینی. خب ما بهش میگیم IMC Integrated Marketing Communication، که تو ابزارهای مختلفی داری، مدیوم های مختلفی داری، تاکتیک های مختلفی داری که هر کدوم از اینا یک گوشه از این پیام رو داره کامل میکنه. خب و این بستگی به ظرفیت اون وهیکل ارتباطیت داره. مثلا تو بیلبورد نمیتونی دیپ بشی تو پیام. خب تو میتونی مسیج رو به صورت کلی بگی، ولی بیلبورد خاصیتش اینه که میتونه ریچ بالا برات ایجاد بکنه، تعداد زیادی مخاطب رو یهو درگیر بکنه و چون بزرگه، چون خیلی هیوجه، چشمگیره، یک باز ارتباطی اولیه میسازه. ولی اگر بخواه حالا کاری بکنی که آدم‌ها عمیق‌تر این تصویر رو بسازن و دیولپ کنن، شاید لازمه یه جا تو یه مدیوم دیگه مثلا سوشال مدیا بهشون بگه حالا این داستانتو بگو به من، بگو بعد این که با اون چمدون رفتی فرودگاه چی شد، یا یه ویدئویی بسازی با قدرت موزیک، با قدرت یک سری تصویر، این خیاله رو تقویتش بکنیم. الان دقیقاً تصویر ویدئویی که کار کرده بودید برای اعلام ریبرندینگ اومدش تو ذهنم و چه صدا سازی و چه موزیکی و ممزی کار کرده بود محمد رضا اصغری. عالی. و نکته همینه که این اصلا این اصلا ذات یک کمپین تبلیغاتیه، ذات یک کمپین مارکتینگه که تو هر ابزارت باید جای درستش بیاد نقش خودش رو بازی کنی. به نظر من چیزی نیست که ما ابداعش کرده باشیم. در خیلی از کمپین‌ها در دنیا اتفاق افتاده و کمپینی که این توش اتفاق نیفته به نظر من ایراد داره. تو باید ظرفیت تاکتیکاتو بشناسی، بدونی گوریلا مارکتینگ به چه دردت میخوره، مثلا محیطی به چه دردت میخوره، چه میدونم ایونت به چه دردت میخوره. هر کدوم از اینا یک خاصیتی دارن و ترتیب درست اینا خیلی مهمه. خب مثلا این مهمه که تو اول ایونت تو بگیری، اول KOLات رو آگاه بکنی، یا اول انانسمنت مسه رو انجام بدی. خب وقتی KOL تو حس میکنه، اینا اون ساید استراتژیکیه که میچینید، ساید استراتژیک کمپین پلنینگ. خب که تو کمپین رو چجوری طراحی میکنی. وقتی تو به عنوان یه مخاطب میای و قبل از اینکه من چیزی رو پابلیک گفته باشم حس میکنی که من برای تو یک شأنیتی قائلم که قبل از اینکه جامعه بدونه چه اتفاقی داره میفته من به تو اینو گفتم، تو انگیجمنتت با پیام من بیشتر میشه، احتمال اینکه بری در موردش حرف بزنی بیشتر میشه. خب پس ترکیب اینا خیلی مهمه. این که من از اون رسانه‌ام استفاده بکنم که یه هیجانی ایجاد بکنه، از این برای توزیع پیامم استفاده بکنم، از اون یکی رسانه استفاده بکنم که حالا یک تاچ پوینتی بسازم که مخاطب بیاد رو لندینگم حالا اینجا یه اکشنی انجام بده. این ترکیب درسته اینا کنار هم دیگه به نظر من خیلی کمک میکنه. اینو با مهندسی کردن بهش میرسید یا با ریسک پذیریه و چه میدونم سولوشن‌های خلاقانه تولید کردن و رفتن تست کردن و از مخاطب فیدبک گرفتن و اون مسیری که مرور کردیم با همه اینایی که گفتی هست. من شروع پروسه پلنینگم با بنچمارک. من خیلی زیاد بنچمارک میکنم، یعنی کمپینایی که تو دنیا اجرا میشه رو میبینم، هر کدوم مثلا چه جوری بسته شده، بر چه اساسی بسته شده و بنچمارک درست میری کیس استادیاشون رو پیدا میکنی، میخونی ویدیوهای کیس استادیشون رو بررسی میکنی یا یه روش دیگه ای داری خودت میای تحلیل میکنی؟ خود بنچمارکینگ به نظر من یه موضوعیه که خیلی underrated و آدم‌ها برابر مثلا کپی کردن و اینا میدوننش. خب در حالی که بنچمارک کردن خودش روش داره، خودش فرایند داره، خودش قلق داره. تو باید بری ببینید پشت این ایده‌ای که داری میبینی چی بوده. این که یه تبلیغو ببینی بنچمارک نمیشه. اصلا تو مثال استیو جابز که زدی دقیقاً خودت داشتی اینو انجام میدادی دیگه. اصلا ببینید تو چه مارکتی اینو انجام داده، برای چی اینو انجام داده، دنبال چی بوده، مسئله بیزنس اون موقع چی بوده. خب
بعد تو وقتی این کارو میکنی میرسی به این که خب اوکی استیو جابز احتمالاً اینجا دنبال یه همچین چیزی بوده که خودت گفتی مثلا که ایولا رو درگیر بکنه و حالا تو وقتی این هسته استراتژیکی که تو چه مسیری رسیده به اون ایده رو در میاری، یعنی مهندسی معکوس کردن یه تکنولوژیه، خب اون موقع میتونی بیای مدل خودت دوباره اجراش کنی. خب ولی اگر این کارو نکنی تو میای یه تبلیغی که واسه یه بیزنس دیگه توی جامعه دیگه برای مخاطب دیگه اجرا شده رو برمی‌داری واسه خودت اجرا میکنی و کاراییش هم نداره در نهایت. من خیلی با بنچمارک کردن سعی میکنم اینو. بنچمارکاتون وقت تک نفر است یا گروهی هم این کار میکنید؟ گروهی، قطعا گروهی. واو یعنی چقدر جذاب میتونه بشه. اصلا چون نه تنها تو داری میای یه مسیری که طی شده رو میذاری وسط که آدم‌های مختلف با نگرش‌های مختلف با بک‌گراند‌های مختلف دارن میان از زاویه خودشون به موضوع هم نگاه میکنن، اصلا با کاراکترهای مختلف. به ما یه سری سشن بنچمارکینگ داریم، یه چیزی رو میذاریم وسط و مثلا من یادمه یه تبلیغ نمیدونم تانکیو مام پی ان جی رو دیدی یا نه، یکی از بهترین تبلیغایی که من واقعا دیدم و اینو ما فکر کنم مثلا 2 تا 3 تا سشن بنچمارکش کردیم. هی تو برمیگردی پشتش چیه، حالا چه اتفاق افتاد، حالا قبلش چی کار کرده این برن، ایمیج قبلیش چه جوری بوده که بعد اینو اصلا رو اون بسته. ببین قطعا یه سری کامیونیکیشن هایی که علی بابا داره انجام میده رو یه سری پلیرهای دیگه بازار اصلا سفر نمیتونن انجام بدن. کاری که دیگه برند شناخته شده داره میکنه رو یه برندی که هنوز اورنس نداره نمیتونه انجام بده. پس تو بدونی دقیقاً مختصات اون بیزنس موقعی که این کار کرده چی بوده و از زاویه‌های مختلف ببینیش. یه کپی رایتر وقتی نشسته تو جلسه بنچمارکینگ تو یه جزئیاتی رو میبینه که من به عنوان استراتژیست نمیبینم. خب یه کریتیو منیجر وقتی نشسته اونجا یه چیزایی رو میبینه که من نمیبینم. من کار اصلیم که کریتیو نیست. خب و اینکه تو آدم‌های مختلف با تخصص‌های مختلف رو داری باعث میشه واقعا بتونید موشکافی کنید و ببینید دقیقاً پشت اون ایده که موفق شده چی بوده و چه چیزی باعث شده موفق بشه و بعد بیا عین مهندسی معکوس دیگه دوباره خودت اون تکنولوژی رو خلق بکنی با توجه به بازار خودت و نیاز خودت و مخاطب خودت. خیلی خیلی خوبه، خیلی تکنیک خیلی جالبیه. خود من هیچ وقت این مدلی بهش نگاه نکرده بودم، سمت استفاده ازش نرفته بودم. تو تأمین دیتا در مورد این بنچمارک چجوریه؟ یعنی بذار بگم نکتم چیه. شهودی باهاش برخورد میکنی یا نه میری حتما میگردی کیس استادیایی که داده توش داشته باشه، داده های آماری داشته باشه رو بررسی میکنی؟ چه چیزی اصلا اولویت برات داره؟ قطعا تا جایی که ما بتونیم میایم میگردیم ببینیم مثلا ریسورس هایی که وجود داره چه اطلاعاتی رو در مورد اون تبلیغ دادن و مهمترینش هم قطعا تأثیریه که گذاشته که چه جامعه رو تاچ کرده. چطوری اون تبلیغ رو اصلا انتخاب کردی که حالا بخوای بری بگردی دنبال اون داده ها؟ ببین یه سری تبلیغ هستن که اصلا یکی از ملاک های در واقع ایده خلاق در دنیای تبلیغات و مارکتینگ در دنیا اینه که رسانه چقدر در موردش حرف میزنه. ما تو ایران خیلی اینو نداریم ولی نزدیکش این که UGC چقدر در موردش تولید میشه رو داریم. مثلا چقدر تو توییتر راجعش حرف میزنن، چقدر رو اینستاگرام راجعش حرف میزنن و مخاطب عادی چقدر راجعش حرف میزنه. وقتی یه تبلیغی بازمیکر میشه پس به کن نگاه میکنی، اونجا کاندیداها رو میبینی. من سعی میکنم تا جایی که میتونم از مدیوم هایی که کارشون تخصصی تبلیغات دور بشم خب و ببینم آدمای عادی خود آدم عادی. آره مثلا ببین مثلا یه کمپینی که نایکی این اواخر داشت رو جاست توییتش مثلا باز اصلا مست درست کرد. خب وقتی تو یه همچین چیزی میبینی میدونی این یه چیزی احتمالا توش داره که مطالعه کردنش به کارت میاد و راستیت اون انگیزشیه بود و راستیتش اینه که باید ببینی اصلا چقدر در موردش اصلا دیتا وجود داره. خب یه سری تبلیغات اصلا خوبم هستن ولی دیتا راجبش نیست و خیلی سخت داره بنچمارک کردن اون ایده برات. ولی خب مثلا یه سری ایجنسی ها هستن، مثلا دروگو 5 یکی از بهترین ایجنسی هایی که من میشناسم و اون اصلا خودش کیس استادی میاره، آمار میده، تو سایتش هست، تو میرید میبینی دقیقاً چی کار کرده، کل چیزایی که طراحی کرده رو اونجا میذاره،
آمارای کمپینش رو میده، حتی یه جایی دقیقاً گفته اصلا اینقدر به فروش کمک کرده. خب اینو تو میتونی خیلی راحت واردش بشی و بنچمارکش بکنی دیگه. یه جاهایی هم نه، تو بر اساس حدسیات خودت میری، میگی احتمال داره این اینجوری بوده باشه، احتمال داره اونجوری بوده باشه. یا مثلا حالا تو حوزه پروداکت که ما مثلا یه وقتایی درگیرش میشیم، اصلا یه سری جاهاتون میتونی ارتباط بگیری با کسی که اجراش کرده. خب یه سری پلتفرم کامیونیکیشن دارید؟ بله تو واقعا مسیج بدی رو لینکدین، آدم جوابتون میده اصلا دنبالش چی بوده. مثلا ریفورج یه سری دوره داره که اصلا بیسش رو همین کیس استادیه. خب میره دقیقاً مثلا یکی از چیزهای خیلی جالبی که همین اواخر داشتم تو ریفورج میدیدم، کیس استادی این رپ 1 ساله اسپاتیفای. خب که میاد به تو آخر سال یه ریپورت میده که تو چیا گوش میدی و اینا، و این که اصلا چی بوده اول. خب اول یه اسم دیگه ای داشت که فوکسش هم روی آرتیست ها بود که این آرتیست ها مثلا پرشنونده ترین آرتیست سال. آره یادمه. آره و از یه جایی تغییر کرد. الان تو چیزی که داری میبینی سنترش تویی، کاستومایز شده برای خودت. تو چه جور آدمی هستی، تو چه بیهیویری داری، تو چه رفتاری داری، مثلا ومپایر نمیدونم چه چیزا این مدلی داشت. و اصلا این که چه جوری از اون رسیدن به این و چه جوری فهمیدن که یوزر این که خودش رو اکسپرس بکنه به واسطه موزیک براش مهمتره که من فن فلان آرتیست هستم. خب اینو باید ما بیاریم تو این پروداکت قرار بدیم. اینا رو مثلا قرار میده. یا مثلا یک سری پلتفرم مشاوره هستش که تو میتونی بری اصلا فلان مثلا پروداکت منیجر یا فلان مارکتینگ منیجر فلان بیزنس اونجا اصلا مشاوره فری میده. خب و میتونی بری اونجا سشن بوک کنی با طرف صحبت بکنی. یعنی واقعا اینم شدنیه که تو بری اصلا ببینی اون آدمه که کارا رو انجام داده دنبالش چی بوده. تو ایران که خیلی اصلا دیگه راحته، یعنی تو واقعا میتونی بری ببینی اون آژانسی که این کارا رو انجام داده کیه و خیلی همه اوپنن در مورد این که باید گپ بزنن، صحبت بکنن. چیز خیلی عجیب نیست. الان یا مثلا همین مدلی که الان ما داریم صحبت میکنیم و این من الان کیس خودمون رو گفتم اینجا دیگه، یه نفر که دنبالش باشه میتونه پیدا بکنه ببینه اصلا ما کاری که کردیم چی بوده و بعد ببینه ما چه ایرادایی داشتیم. خود مسیر هم الهام بخش میتونه باشه. کلی از آدما این ایده تو ذهنشون شکل بگیره که ما هم میتونیم پس این مسیر رو طی کنیم. آره این دیستریبیوشن آسونتر کانتنت که واسه تکنولوژی الان اتفاق افتاده تو دنیا خیلی کمک میکنه به بنچمارکینگ. یعنی واقعا بنچمارکینگ مثلا 4 سال 5 سال پیش خیلی سخت‌تر بود نسبت به امسال که ما الان نشستیم داریم با هم مصاحبه میکنیم. کیس استادی هست، آدما رو میتونی پیدا بکنی، هر چیزی رو تو سرچ بکنی، هر آدم مهمی رو سرچ بکنی، 2 تا پادکست و 2 تا سخنرانی ازش پیدا میکنی تو یوتیوب. خب این خیلی راحته. هر چیزی من در ایر بی ام به تو گفتم تو یه سرچ بکنی براین چسکی 500 جا صحبت کرده. خب میتونی راحت ببینی اصلا اینا از کجا شروع کردن به کجا رسیدن. و فقط موضوع اینه که تو قانع نشی به اینکه یه تبلیغو دیدی بگی من فهمیدم چی شد. این که معلومه دیگه، اومده یه همچین چیزی گفت و مشخصه. آقا تو داری نایکی رو میبینی داره میگه جاست دو ایت. خب میگه خب ولی یه نکته کلیدی هم وسط گفتی که تمرکز باشه که آقا اون کمپین روی یو جی سی اتفاق خاص براش افتاده. یعنی مخاطب بدون اینکه تحت تاثیر جریان مالی باشه، بدون اینکه به قول معروف پول گرفته باشه در مورد این حرف بزنه، خودخواسته شروع کرده باشه در موردش صحبت کردن. چون اینم خودش یه نکته کلیدیه. یکی از ملاک‌های کار موفقه الزاماً. یعنی ما داشتیم کمپینی که وایرال شده، خیلی خوب کار کرده ولی مسیجش رو نرسونده. خب تو در نهایت این به عنوان یکی از پارامترهایی که آقا چقدر ارن مدیا تونسته بگیره، چقدر واقعا انقدر اینترستینگ بوده که آدما شروع کردن راجبش حرف زدن، اینو ملاک قرار میدی. ولی در نهایت این که چقدر تونسته واقعا به اون گلش برسه. حالا گلش ممکنه فروش بوده باشه، ممکنه افزایش اورنس بوده باشه، ممکنه اینکه یک مسیجی رو بتونه به پابلیک برسونه بوده باشه. اونم باید در واقع ببینی. چیزی نیست که تو صرفا بخوای بگی هر کمپینی وایرال شد خوبه و هر کمپینی وایرال نشد بده. در این صحبته که انجام میدی منو
میبره سمت صحبت اولت که اشاره داشتی که بریفه چقدر اهمیت داره. الان داری میگه که توی بنچمارک کردنم من سعی میکنم خودم رو ببرم سمت جایی که بریف اولیه رو بتونم بخونم، متوجه بشم، بفهمم بر اساس چه نیازهایی برای چه خواسته این قدم برداشته شده. حالا نیازه این بوده، خروجی هم این بوده، اتفاقی که این وسط هم افتاده این بوده، ایده این بوده، خط ربط ها و همه چی. دقیقا. یعنی اصلا اصل موضوع اینه که اون مسئله چی بوده. تو به نسبت این که چقدر راهکارت فیت مسئلت هست میتونی بگی آیا خلاق هست یا نه. یعنی حالا من دارم میگم خلاقیت مثلا وقتی به کار نیاد به درد نمیخوره، ولی اصلا در لیترچر، در تعریف خلاقیت در خیلی از منابع اصلا این که کارایی داشته باشه جزو مشخصات ایده خلاقه. و همین تو اصلا به اون نسبت میتونی بگی الان ایده خلاقانه بود یا نه، که آیا کار کرد. بذار حالا یه مثال بزنم، چون در مورد ترانس مدیا صحبت کردیم. یه کیسی اصلا تعریف کنم توی انگلیس اتفاق افتاده بود که اصلا اومدن از یه زاویه دیگه‌ای به کل ورود کردن به مسئله. یه NGO محیط زیستی میخواست بیاد توجه و تمرکز آدم ها رو ببره سمت این که بهشون نشون بده شرکت های نفتی پتروشیمی انگلیسی توی آفریقا چقدر دارن محیط زیست رو نابود میکنه. شروع ماجرا اینطوری بوده، شروع کردن یک شرکتی رو پروموت کردن، معروف کردن، مدیر عاملش رو برند شخصی براش به وجود آوردن، توی رسانه ها می اومد، گزارش های تلویزیونی، برنامه های تلویزیونی مصاحبه میکرد، یه ساختمون کامل لوگوی شرکت رو برداشته بودن زده بودن و یه داستان خیلی بزرگی شکل گرفت پیرامون این و شرکتش. چهره موفق سال، نمیدونم کارآفرین برتر، از این داستانایی که ما تو ایران مشابهش داریم. بعد یهویی یکی از این فعالای محیط زیستی علم شد که آقا دارید چی کار میکنید شما، این آسیبو دارید میزنید، این کار میکنید، این کار میکنید. دیبیت راه انداختن، اینم شروع کردش توی رسانه شرکت رو کوبیدن، آدمه رو کوبیدن، مدیر عامله رو کوبیدن. جریان به حدی جدی شد که اینا فراخوان دادن، مردم می اومدن خودشون قبل اینکه فراخوان داده بشه پلاکارت میگرفتن جلوی شرکت راهپیمایی توی کل لندن مثلا شکل گرفت. همه این کار کردن، بعد اومدن تو رسانه اعلام کردن شرکت خیالیه، مدیر عامل بازیگره، سناریوه، تمامش ترانس مدیا استوری تیلینگی بوده که ما میخواستیم بیایم آگاهی عمومی و نسبت به این موضوع ببریم بالا. خب و من چیزی که دارم در مورد علی بابا به عنوان ناظر بیرونی میبینم، داره میره تو قدم‌های بعدی سمت این که یه اثر انگشتی بزنه، یه جور دیگه‌ای بازی کنه مشابه این که کلاً بزنه زیر میز. دارید به اون سمت میرید؟ ببین خب هر چقدر تو کلاتر مدیات سنگین‌تر بشه، پیام‌های صنعتت به مخاطبت بیشتر بشه، تو برای اینکه بتونی اتنشن بگیری باید کار خلاقانه تری بکنی، باید باز بزرگتری درست بکنی که اصلا توجه ها رو بیرسن. اگه ما اینجا نشسته باشیم تو سکوت، خب من این لیوان رو بردارم اینجوری بکنم همه نگاه میکنم، ولی وقتی همه دارن صحبت میکنن فکر کنم واسه یه مهمونیم همه دارن صحبت میکنن، این داره با ما حرف میزنه فلان، من یهو بلندشم داد بزنم بچه‌ها یه لحظه یعنی تو مدل اتنشن گرفتن متفاوت میشه. خب قطعا وسط تو داری یه پیامی میدی، مثلا تو این کیسی که داری میگی که پیام اولا زیاد شنیده شده، مخاطب دیگه نسبت بهش داره بی‌حس میشه، مثلا گارد داره بشنوتش، خب تو باید یه باز این شکلی درست بکنی. بازار ما هم از نظر اینکه کلاترمون داره زیادتر میشه روز به روز،
هم از این نظر که پیام‌های ما داره پیچیده‌تر میشه. دیگه ما در مورد اینکه بیا بلیت بخر مثلا ورود نمیدونم کی صحبت نمی‌کنیم که محصولات پیچیده‌تری داریم میاریم، تورهای پیچیده‌تری داریم میاریم. خب و در واقع اینا نیاز به اتنشن گرفتن بیشتری داره که پیام درست منتقل بشه. مثلا کاری که ما داریم میکنیم اینه که ما داریم یک باند ایموشنالی با علی بابا ایجاد میکنیم به دلایل مختلفی، به خاطر اینکه فکر میکنیم باید تغییر رفتار بتونیم کم کم درست بکنیم تو آدما، به خاطر اینکه میخوایم ایموشنال ولیو بسازیم برای برندمون. خب ببین تو مثلا اپل ایموشنال ولیو داره، بله، تو فقط فانکشنال نیست که تو همین که اپل رو میخری مثلا داره به کریتیویتی هم میفروشه، به تست کریتیو بودن هم میفروشه و اینا در واقع چیزیه که ما برای مسیر خودمون داریم. بنابراین آره ما تو کامیونیکیشنمون داریم میریم به این سمت که واقعا این کار رو بکنیم، بتونیم مخاطب رو یه لحظه قبل از اینکه پیامو ازمون بشنوه میخکوب بکنیم، بتونیم کاری بکنیم که پیام رو تا حدی خودش کشف بکنه که بیشتر تو ذهنش بمونه وسط این همه چیزهای مختلفی که در مورد سفر داره میشنوه. ولی این هم دوباره تاکید میکنم لازمه حل مسئله‌مونه. یعنی ما مسئله‌ای داریم که الان توضیح دادم که چیه که نیاز داریم براش این کار رو بکنیم، به خودی خود به خاطر اینکه بخوام خلاق باشم یا به خاطر اینکه مثلا دوستام بیان بگن چقدر کاری که کردی خفن بود، این کارو من نمیکنم. میدونی چون ترید آف داره دیگه، تو هزینه کمپینت ممکنه بیشتر شه، بچهای تیمت ممکنه درگیر مسائل پیچیده تری بشن، ممکنه ریسک اصلا جواب گرفتن رو بیشتر بکنی و چون لازم دارم این کار میکنم. حالا تو این چیزی که گفتی که از همین کمپین همین دروگو 5 که خیلی شبیه این چیزی که گفتی واسه میل چیمپ رفته. میل چیمپ یه پلتفرم ایمیل مارکتینگه، بعد شامپانزه آره یه مسکات هم داره. بعد در واقع این موقع چیکار کردن اینا اومدن تو این هدف کمپین این بود که بگه آقا واسه اسمال بیزنس ها و اینداستری های مختلف میلچیپ یه پلتفرمیه که خیلی پوزیشن کریتیو تری داره، خیلی فلکسیبیلیتی بیشتری داره اینا. و چیکار که اسم کمپین دید یو مین میلچیپ بود و چیکار کردن اومدن یک سری پروداکت تولید کردن فیزیکی محصول فیزیکیه درست کردن. خب با چیزایی که تو اینداستری مختلف راین داره با میلچیپ. خب مثلا تو فشن آدم اسم برندی که درست کردن نیل چمپ بود یه چیز اینجوری. خب بعد پیج اینستاگرام مثلا براش درست کردن، کاتالوگ درست کردن، به خدا خیلی خفن بود. و تو وقتی میرفتی تو وبسایت ریدایرکت میشد مثلا روی یه دونه تو nailchamp.com ریدایرکت میشد روی mailchimp.com و اونجا میگفت آقا مثلا این کمپین داستانش اینه که تو هر جا بری مثلا برمیگردی به میلچیمپ و ما سولوشن درستی هستیم. همین چیزی بود، مطمئن نیستم دقیقاً. و این کاملا آتا فاکس به موضوع نگاه کرده بود. بعد مثلا تو چیکار میکنی؟ مثلا اینا اومدن توی تاچ پوینت سرپشون توی سرچ انجین حتما اد رفتن روی کلمه نیل چمپ که بیاد اونجا دید یو مین میلچیمپو بگه. خب و تو سرچ میکنی نیل چمپ بیاد میلچیمپو ساجست بده بهت. خب یعنی تو خیلی مهمه که همه این ارکستریشن درست باشه. خب و خب تو بازی که تو این کشف داری بهش میرسی خب و تو ذهنت ایجاد میشه، تو یه معما رو حل کردی، یادت نمیره. ببین یه معمایی تو یادت میاد از بچگی، مثلا یکی برات تعریف کرده تو ذهنت هست هنوز. الان تو این مثال زدی یه کیس دیگه باید تو ذهنم الان ادامه بده بعد تعریف کنم. و این خیلی مهمه. حالا اینا چیزای پارامترهای مختلفی که امتیاز میگیره این ایده که آیا واقعا کار میکنه نمیکنه، چقدر به بریف نزدیکه، چقدر مخاطب درگیرش میشه. اینا رو مثلا تو همون کیسزش که من میخوندم خودش آمارش رو داده کاملا و چقدر اسکیلبله. مثلا یکی از بهترین ایده‌های تاریخ تبلیغات که پیار ایجنسی هم نوشتتش گات میلکه. خب گات میلک اسکیلبل بودنش خیلی قدرت قوی براش ایجاد کرد. سالها این کمپین داشته اجرا میشد و رفتار تغییر داده. یعنی تا قبل از این شیر رو ملت اینجوری مصرف نمی‌کردن. رئیس جمهور رو بیاری توی ماجرا، نمیدونم فرست لیدی امریکا رو برداری بیاری تو ماجرا، چون همه اینا رو درگیر کرده بود یادمه. و حالا این چیزایی که من بیشتر کیسای ما توی حوزه ارتباطات بازاریابی و تبلیغاته. خود مارکتینگ هزار تا موضوع اینجوری داره. آقا تو از چه تاکتیکی استفاده کنی؟ اصلا بیای الان از این مدیا خارجی بری سراغ اون مدیا واسه این مخاطبت. آقا رقیبت داره صفر تخفیف میده، چی کار کنی اصلا مخاطبت نره؟ همه اینا مسائلیه که تو میتونی با رویکرد خلاقانه حلش بکنی.
به این کیس که تو ذهنم اومد، ترنت رزنر، رهبر گروه 9 اینچ نیلز، اواسط 2005 2006 اگه خاطرت باشه اون زمان فروم بازی خیلی ترند بود. شبکه‌های اجتماعی هنوز شکل نگرفته بودن و آدمایی که خوره بودن همه داشتن توی فروم‌های تخصصی مختلف چیز میز می نوشتن و متن و اطلاعات و با هم تعامل اون شکلی داشتن. خوره ها دیگه، نردا اینطوری هم دیگه رو پیدا میکردن، با هم اشغال میکردن. آلبوم جدیدشون رو میخواستن ریلیز کنن، بعد خیلی جالبه، یعنی کریتیو دیرکتور کل کمپینه خودش بوده. موازی با این متوجه میشه که موزیک بازای خیلی خوره از سی دی عبور کردن افتادن تو فلش. شروع میکنن توی توری که داشتن یه سری فلش و رندوم میریختن کف ونیو، تو سالونای اجراشون همینطوری میریختن. بعد مونیتور میکردن تو فروما ببینن چه اتفاقی داره میفته. آدما میومدن میگفتن آقا من یه فلش مثلا پیدا کردم توی اجرای فلانجا، بعد باز کردم یه فایل عجیب غریبه، فرمت نداره، فلان نداره، بیسار نداره، همه چی رو تبدیل کرده بودن به معما. و میومدن فرمت‌های مختلف رو روش تست میکردن، متوجه میشدن اصلا فرمت الان اهمیت نداره، توی نیمینگه که کده اهمیت داره. هر کدوم اینها کنار هم توی این فروما دیتا ها رو وقتی میذاشتن خیلی جالبه. الان مثلا استایل ردیت رو در نظر بگی، یه نفر اومده سوال گذاشته، بعد یکی اومده نوشته آره منم مثلا فلان اتفاق برام. متوجه شده بودن یه آی پیه، وقتی میزنی یه لندینگ پیج میاد بالا. لندینگ پیج که میومده بالا یه ثانیه شمار داشته همین و یه سری دیتاهای دیگه وجود داشته. 2 ماه بعد باز دوباره این اتفاق توی یه سری از اجرای دیگه تورشون میفته. این بار این کده شماره تلفن آمریکا میشده، یعنی یه خط لندلاین بوده، خط تلفن آمریکا بوده که باز دوباره اینو رمزگشایی میکنن. بعد نکته این بوده شما زنگ که میزدی میرفته روی یه پیغام خودکاری، بعد اون کدی که توی اون فلشت بوده، یعنی واحد هم بوده، نمیتونستی کد رو توی اینترنت بذاری، تعداد محدود بوده. کد رو که وارد میکردی میدونسته مثلا تو اجرای سیاتل مثلا رفتی، پس ساکن سیاتلی، بهت 1 ساعت مشخص جای مشخص اعلام میکرده قطع میشده. آدما میگن آقا من زنگ زدم اینطوری شد و به من گفتن اینجا و فلان و بیسار. شروع میکنن سر اون بازهای زمانی و جاهایی که تعریف کرده بودن حضور پیدا کردن. جمع میشن، فکر کن حالا یه کامیونیتی مثلا 20 نفره گوشه یه چهارراه وایسادن، چیه قضیه، چیه چجوریه. روی وبسایت هم همینطور داره عقربه میفته و میبینن این ثانیه شماره داره این مسیر رو طی میکنه که اون تاریخ خاصه اهمیت پیدا میکنه. این آدم‌ها که جمع بودن، ماشینای سوات آمریکا، پلیس ضد شورش میاد اینا رو جمع میکنه، میبرن سوار ماشینا میکنه، از این اتوبوسای سیاهی که حفاظ داره، بسته است، پنجره‌ها سیاه، لباسا همه آدما نقاب دارن، فلان دارن. نه تنها اینا رو دست بسته میکنن توی این اتوبوسا که چشاشون هم میبندن. از شهرهای مختلف این آدما رو میدوزن، میبرن توی سالونی، یه سالونی که یه کارخونه متروک بوده. چشم‌بندا رو که باز میکنن ببینن ترنت رزنر با گروهش روی استیج چیکار دارن میکنن. آلبوم جدیدی که ریلیز نکردن برای این آدمای خوره فرومبازی که این قصه رو دنبال کردن اجرا کردن. ببین یادآوری همین الان مرورم داره میشه وقتی یادم میاد. بعد ببین چه تأثیری میذاره، چه هایپی ایجاد میکنه.
اون مخاطب که اینو تجربه کرده که با ترس و لرز که پلیس ضد شورش منو دزدیده بعد اومدم اجرای زیرزمینی خصوصی که از آلبومی که تا حالا منتشر نشده، دیوانه میشه دیگه. حالا ببین اصلا جدا از این موضوع، تویی که الان قصه رو شنیدی و داری میگی چه تأثیری رود گذاشته؟ من یادآوریش مرمورم میشه و همینه دیگه. این اتفاق طراحی شده که داستانش هم بعداً روایت بشه. خب و حالا موضوع اینه که ببین تو داری اینجا با یه بند اولا صحبت میکنی که فن داره، بعد با یک مخاطبی در واقع داری کار میکنی که اون مخاطبی میدونی نرد پیگیری میکنه، بعد انقدر در واقع علاقه داره به این حالا برندی که ما داریم اصطلاحاً رو صحبت میکنیم که یه بند موزیکه که میره اکشنهای بعدی رو برمیداره. خب و اگر مثلا در مورد یه برند تجاری بود احتمالاً این اتفاقات نمیافتاد. من فقط نمیتونم انتظار داشته باشم مثلا مخاطب تبلیغ من تو علی بابا انقدر انگیج باشه باهام. خب ولی مثلا همین دوالیپا چند وقت پیش یه دونه اسکرین شات از کانتکت خودش گذاشته بود، یه شماره تلفن خودش رو مثلا تو توییترش مثلا گذاشته بود. این که میدونی ترند بود، اولین کسم گریوی بود راه انداخت. آره که بعد تو شماره رو میزنی مثلا بهش مسیج میدی، میری توی باتی و فلان و اینا، میری تو فن کلابش و این صحبتا. قطعا تو باید ببینی آقا مخاطبت اینه و تو این ایمیج رو پیشش داری و این پیگیری میکنه و یه جایی هم تو میتونی قاعدتا این جایی پوچ کردن دیگه، یعنی یه جایی خودشون رفتن توی فرومی یکی رو گذاشتن یه مرحله‌ای که پیچیده بوده رو رد بکنن. چون خیلی پیچیده است دیگه. تو آقا چجوری به چه ترتیبی بچی آی پی در بیاد، نمیدونم وبسایت رو پیدا کنی. ولی حل این معماه اموشنی که آدم موقع دیکود کردن پیامی که انقدر دقیق طراحی شده بوده اون وسط داشته، یا اینکه انقدر هیجان زده میشه که در موردی صحبت میکنه، این چیزیه که خب عالیه دیگه و کریتیو همینه دیگه. ببین این و این در نهایت کاربردی داره، در نهایت بازی رو درست میکنه که آلبوم بعدی سولداد شه، در نهایت میتونه وابستگی اون فنا به این بند رو بیشتر بکنه. این رویه مثلا یه سری چیزا الان دارید رو موزیک میگی، یه چیزیه که الان خیلی من تو چند تا ریلیز مثلا آلبوم و اینا دیدم، اینه که میخوان مثلا یه اجرایی بذارن یا ریلیزی برن، مثلا میان تاچ پوینتاشون تغییر میدن. مثلا رادیو یه بار کل اکانتاشو پاک کرد اگه یاد باشه. آره. یا مثلا الان نمیدونم کانیه وست مثلا کل پستاشو پاک کرده، اصلا اسمش رو عوض میکنه، چیکار هی یه بازی رو سعی میکنه درست کنه. خب حالا میدونی من چیو خیلی خودم دوست دارم؟ وقتی تو میای رو یک ترند این شکلی یه خلاقیت جدیدی میدی، یعنی وقتی بسته میشه فضات، خب اونو من خیلی بیشتر برام جالبه. مثلا تو بیلبورد یک سری محدودیت ها داره، وقتی رو بیلبورد کار خلاق بکنی که همزمان هدفت هم میزنه، برای من خیلی جذابه. واسه موزیک گفتیم مثلا من جاز رو خیلی دوست دارم. خب چون جاز این شکلیه دیگه، تو یه سری ملودی ثابت رو داری میشنوی توی قطعه و هی نوازنده برمیگرده روش، اتفاقا هم معمولا بداهه، هی اونو تغییر میده، هی یه خلاقیت جدید میشم. یا مثلا روی استانداردهای جاز، استانداردهای سری قطعه‌های جازه که اینا خیلی معروفه و همه نوازنده ها میان برمیگردن رو همون دوباره اجرا، مثل کاور کردن. ده 30 40 50 میلادی میان مثلا کاروان رو یکی میاد دوباره اجرا میکنه. این برای من خیلی جذاب تره، چون تارچوبه بسته است و تو خیلی حل مسئله پیچیده تری داری، نمیتونی هر کاری بکنی، ولی باید همزمان خلاق هم باشی و همزمان هم باید به اون کاره برگردی. مثلا اقتباس برای من خیلی جذاب، من آثار اقتباسی و هنری برام جذاب تره، به خاطر اینکه یه چارچوبی تو داری، بعد حالا باید تو این چارچوبه مخاطبت هم ایمپرس کنی، هدفت هم بزنی. من واسه خود من شخصا خیلی وقتی توی چارچوب بسته تری تو میخوای خلاق باشی جذاب تره. دیدم این شکلیه که تو فاز دیولپمنت دامین نالج و تخصص اون دامینی که توش داری ایده رو دیولپ میکنی خیلی مهم میشه دیگه. یعنی اگر مثلا یه ایده تبلیغاتیه، خب یه آدمی که تخصص تبلیغات داره اونجا باید اکتیولی تو دیولپمنت اینوالو شه. یا مثلا اگر داریم راجع به یک شو صحبت میکنیم، پرودیوسر درک میشه. اگر راجع به قطعه موزیک صحبت میکنیم، تو باید دانش موسیقی داشته باشی. خب اونجا تو دیگه به عنوان یه متخصص وارد دیولپمنت میشی
اینا رو خب یه بخش اعظمش رو این هاست دارید میبرید. بله. تو این هاست یعنی این متخصصا رو داری؟ بله. ببین اصلا ما خب علی بابا یه ویژگی که داره اینه که قبل از این که در واقع من تیم مارکتینگش رو بگیرم یک آژانس این هاست داشته. واقعا داری؟ یه آژانسی مثلا برندیس تو در واقع گروه علی بابا بوده که سرویس مارکتینگ به علی بابا میداده. آقا این سازمانتون از کجا داره ایده‌اش رو میاره؟ یعنی برام جالبه. آیا همونطور که تو بنچمارک می‌کردی توی کارات، اینا هم موقعی که سازمانو داشتن میمدن ساختار برش تعریف میکردن به یه استارتاپی نگاه کردن به این رسیده بودن یا خودشون شهودی رفته بودن سمت این؟ گرفته دیگه. یعنی تو وقتی تخصصهای مختلفو میخوای، حالا یه ویژنی شکل گرفته که خب بذار بیرونم سرویس بدم، که در خیلی از در واقع کمپانی هولدینگ های داخلی هست، ولی اصولا ایده موفقی نیست. یعنی معمولا جواب نمیده به علتهای زیادی. واسه همین من تخصصهای زیادی در تیمم داشتم همون ابتدا، و یه جاهایی هم ما حالا مثلا با فریلنسرها کار کردیم تو این موضوع، و حالا حتی تو دیولپمنت کارو بردیم جلو باهاشون. ما از بیرون کمک زیاد میگیریم، ولی معمولا در قالب فریلنسران، یعنی به آژانس کمتر مراجعه میکنیم به دلایل خیلی زیادی. معنیش این نیست که آژانس خوب نیست، معنیش اینه که به مسئله‌ای که ما داشتیم نمیخوره تا امروز. ممکنه یه روز این کارو بکنیم. ولی موضوع اینه که اینجا تو تخصص دیگه برات مهمه دیگه. اینجا تو داری به این فکر میکنی که اوکی این مدیوم چه ویژگی داره، اون مدیوم چه شکلی کار میکنه، و خیلی در واقع روی کرد این شکلیه که من ببینم مسئله چیه، چه جوری میتونم با ترکیب یک سری ایده‌ای که تو فاز قبلی به دست اومده برسم به یک راه حل جدیدی که از راه حل‌های معمول بهتر کار میکنه. یعنی یه تعریف خلاقیت همین دیگه، تو چیزهای آشنا رو داری با هم ترکیب میکنی میرسی به یه چیز نوع کارآمد. خب و فاز دوم ما خیلی این شکلی جلو میره. یعنی خیلی واسه من این شکلیه که خب الان هنوز این پارامتر رو نداره، اون پارامتر رو نداره، و اینکه تو پارامترهای ایده خلاق و درست در واقع تعریف بکنی جا خیلی کمکت میکنه. مثلا آقا تو یه جایی قابلیت وایرال شدن باید داشته باشی، یه جایی اسکیلبل بودن ایده مهمه، یه جایی مثلا چه میدونم موضوع اینکه چقدر اتنشن میگیره مهم میشه، اینکه به یاد چقدر میمونه مهم میشه. ولی قطعا خب نو بودنش و یونیک بودنش هم مهمه، ولی این تنها ملاک ایده‌ای که ما خلاق میدونیمش نیستش. نکتم اینه. ولی خود مسیر، حالا اینقدر ساده ما داریم میگیم مسیر مدیریت خلاقیت، اونم یه کار کاملا تخصصی. یعنی مثلا من خودم اصلا مدیر خلاقیت خوبی نمیدونم. حالا تو نظرت اینطوریه؟ خروجیات یه جوری دیگه داره نشون میده. خب ما داریم، ما آدم کریتیو منیجر داریم تو تیممون، آدمای دیگه داریم که خیلی از من کار خلاقیت رو بهتر انجام میدن. درسته، ولی ببین یک چیزی هست توی حتی سلسله مراتب اداری. خب تو اگر مدیر بالا دستید اون ویژگی های خاص رو نداشته باشه، اون شناخت و دانش و آگاهی و اون مهارت رو نداشته باشه، نمیتونه تو رو درست لید کنه. و حالا نکته همینه، میگم نقش تو به عنوان یک مدیر بیشتر از این که راهبری خلاقیت باشه، من به عنوان مدیر مارکتینگ بیشتر از این که کارم راهبری خلاقیت باشه، ساختن اون فرهنگ خلاقیت و محافظت کردن ازشه. با چی؟ با اینکه روی ریسک پذیر رو ساپورت بکنم. این همون چیزیه که اول خودت گفتی من کاری که دارم انجام میدم اینه که به آدم‌هایی که خلاق هستن فضای این رو میدم که ریسک کنن. و این کار سختیه، من دارم اینجوری میگم، ولی خود من یه جایی نتونستم این کار انجام بدم. فشار سازمان هیچ مسئولیتی که داری، جوابگویی که داری. بعد داریم در مورد چه اسکیلی صحبت میکنیم. من نمیدونم کمپینای شما عدد ارقاماش چجوریه، ولی داریم در مورد بودجه های کلان در سطح کل ایران صحبت میکنیم. داریم در مورد تعداد یوزر PC 50 نمیدونم چقدر 50 میلیونی ممکنه اصلا صحبت کنیم، و بازی خیلی بازی متفاوتیه، ریسک خیلی زیادی داره. ولی نکته همینه، تو اگر واقعا عمیقاً خودت باور داشته باشی با ریسک کردن ریواردهای بزرگو به دست میاری و ارزش داره ریسک بکنی. اصلا یه وقتی تو نشستی توی شرکتی داری حقوقتو میگیری، اصلا دنبال این چیزا نیستی، چون اصلا از بالا این فرهنگ تو اون شرکت وجود نداره. شاید اصلا در یک سری از بازارها این فرهنگ وجود نداره. اصلا اون بازار انقدر
قابلیت گسترش نداره که تو بخوای این کار رو بس توش بکنی سنتیه. و تو یه جا میگی نمیکنم این کارو. و نکتهش همینه که تو اگر این فرهنگو تو تیم مینتین بکنی، اون کریتیو منیجر یا کریتیو دایرکتور میتونه کارشو درست انجام بده، اون آدم خلاق میاد خلاقیتش رو بروز میده. ولی اگر آدم 2 بار بیاد ببینه آقا یه ایده رو تست کرد جواب نداد، دفعه سوم میگه ولش کن دیگه، ما میام کار میکنیم. کما اینکه واقعیتش هم اینه که خیلی وقتا اتفاقا میفته. ببین آدم مثلا حالا فریلنسر یا ایجنسی میاد 2 بار به کلاینت 4 تا ایده خلاق میده و بعد میبینه که کلاینت اصلا دنبال این چیزا نیست، ول میکنه، میگه اوکی میبینم همینو اجرا میکنم پولمو میگیرم، جایم اصلا تو رزومم نمیارم من این کار رو کردم، چرا درد سر بدم به خودم. خب ولی من فکر میکنم این حالا هم مسئولیت مدیراست، آدمایی که حالا لید شرکت ها هستن که این ریسک پذیریه رو حفظش بکنن و تو خودشون اصلا به وجودش بیارن، هم از اون ور باز مسئولیت آدمای خلاقه که پای خلاقیتشون وایسن ازش دفاع بکنن، سعی کنن که خط و ربط اون ایده رو به اون مسئله مشخص بکنن، توضیح بدن این چه جوری میتونه راه حل اون موضوع باشه. و من سعی کردم اینو بسازم تو علی بابا، هرچند یه جایی نتونستم این کار رو بکنم، یه جایی اینجوری بوده که مجبور شدم یه ایده ای رو به خاطر اینکه زمان نبوده با هم چکشش بزنیم بذارم کنار، برم سراغ یه ایده مطمئن تری. ولی به نظرم مسئولیت اصلی من اینه، خیلی آدمای خلاق تر از من وجود دارن، من رابطه‌ام با خلاقیت این میدونم بیشتر که مینتینش کنم. و هر کسی که حالا مدیر عامل یه شرکتیه، لیدر، 2 تا 3 تا آدمه که دارن با هم یه پروژه‌ای رو انجام میدن، به نظرم رابطه‌اش با خلاقیت اینه که این فرهنگ رو نگه داره. خیلی فرآیند و روش و راهکار وجود داره که منم تخصص اصلیم نیست، خب قاعدتا یک کریتیو دیرکتور خیلی بهتر میتونه اینا رو توضیح بده. و حالا هم فیزیکی آقا نمیدونم دوپامین چه تأثیری میذاره روی مثلا فرآیند خلاق ذهن، نمیدونم سروتونین چیکار میکنه، همه اینا مثلا حالا یه سری چیزایی که هم به صورت فیزیکی و نوروساینسی چه اتفاقی میفته، هم با تمرین با چه تمرینایی تو میتونی خلاقیت رو پرورش بدی، اینا چیزایی که متخصص داره. خب من میگم ممکنه توی سازمانی اون مدیر مارکتینگ اصلا خودش راهبری خلاقیت رو به عهده بگیره، ولی چیزی که قطعاً تو به عنوان یک مدیر مسئلت هست اینه که شهامت این که همه آدم‌ها برن سمت این که به راهکارهای جدیدی فکر کنن برای مسائل که بتونه کارایی در واقع حل اون مسئله رو گسترش بده رو بتونن اینو داشته باشن تو فرهنگشون، این قطعاً کاریه که مدیر مسئولشه. خب یعنی اگر تو میبینی یه سری آدم خلاق میاری تو تیمت، اینا بعد یه مدت دارن میرن سراغ راهکارهای معمول، احتمال خیلی زیاد یه مسئله تو فرهنگ سازمانیت وجود داره. ولی اگر فرهنگ سازمانی خوب باشه، چون همه آدما به هر حال تو یک سطحی خلاقیت رو دارن دیگه، میبره آدما رو به سمت اینکه شهامت خلاقیت رو بیشتر داشته باشن. و نکتهش همینه، اگر تو بریف رو دقیق توضیح بدی، مسئله رو دقیق توضیح بدی، خیلی کار راحت تر میشه، چون مجبورم نیستی بیای به آدم بگی نه این ایده تو بذار کنار. آدم خودش وقتی بفهمه مسئله چیز دیگریه خیلی راحت تر میپذیره که بدون اینکه بخوره تو ذوقش که آقا من هر ایده میدم این رو رد میکنه، خودش ایده رو بذاره کنار بره سراغ یه ایده دیگه. میدونی چون به هر حال ما وقتی به یه ایده به ذهنمون میرسه یه هیجانی تو اون شکل میره، یه ابسشنی نسبت به ایده پیدا میکنیم دیگه، خیلی سخته برامون بذاریمش کنار. و این چجوری اتفاق میفته که تو یه آدمی رو بتونی ایدهش رو بذاری کنار، بفرستی سراغ ایده های دیگه بدون اینکه دان بشه و اون هیجانش بیاد پایین و دوپامینش بیفته، اینه که براش مسئله رو دقیق تر توضیح بدی. نظر چیه بریم سمت جمع‌بندی آرش؟ چیزی که من توی این 1 ساعت و اندی گفتگو برای خودم برداشت کردم و متوجه شدم اینه که تو چند تا پارامتر خاص رو روش انگشت گذاشتی برای اینکه ما بتونیم بریم سمت اینکه خلاقیتمون رو راهبری کنیم. اول از همه خود خلاقیت رو تعریفی که داشتی این بود که خلاقیت تولید راه حل‌های کاربردی برای حل مشکلات.
چه مشکلاتی؟ مشکلاتی که از طریق بریف داریم باهاشون آشنا میشیم. خود این بریفه حالا از کجا داره تولید میشه؟ نگاه کردن به یک نیازی که مخاطب داره، که حالا توی کیسی که داشتی تعریف میکردی مخاطب تو به عنوان یه استارتاپ بود. نیاز سنجی ها چطوری داره اتفاق میفته؟ از دل گپ و گفتایی که با خود مخاطب توی فوکس گروپ ها، از دل تحقیقاتی که داره شکل میگیره متوجهش میشید. بریفتون که کامل تر شد، میرید سمت این که تولید ایده کنید. مسیر تولید ایده براتون این شکلی که توی گام اول باید خیلی با گرا به موضوع نگاه کنید. برای همین دکمه قاضی خودتون رو خاموش میکنید و بدون قضاوت کردن فقط تعداد زیادی ایده تولید میشه. تو گام دوم که واگرایی توسعه ایده هاست، حالا میایید بریفر رو از نو نگاه میکنید، ببینید کدوم یکی از این ایده ها با این همخوانه. اینجا گاهی اوقات یه اتفاقی رو تجربه میکنید، اونم اینه که متوجه میشید اصلا بریفی که اون اول نوشته بودید رو میشه بهترش کرد، میشه دقیق ترش کرد. یعنی چی؟ توی مثالی که مثلا زدی این بود که یک موضوعی رو ما به عنوان نیاز احساس کردیم و الان ممکنه از نو بشینیم بهش نگاه کنیم و متوجه بشیم این نیازی که داریم طرح میکنیم، این نیازی که داریم در موردش صحبت میکنیم رو میتونیم چند لول ببریم عقب‌تر و بنیادی‌تر و ریشه‌ای‌تر بهش نگاه کنیم. اگر این اتفاق بیفته، بریفه از نو نوشته میشه، حالا میاد توی اون مرحله همگرایی توسعه ایده و کنار ایده ها قرار میگیره. موقع سنجیدن ایده ها که ببینید کدوم ایده جواب میده جواب نمیده، چند تا متد مختلف رو تعریف کردی. یک، اینکه نگاه میکنیم ببینیم چقدر جسورانه است، چقدر ریسک پذیری میخواد، چقدر جدیده. دو، خود این ایده ها رو حالا که یه ذره هم توسعه پیدا کرده دوباره میبرید سمت همون فوکس گروپ ها. یعنی همون فوکس گروپ هایی که از دلش نیاز سنجیه داشته شکل میگرفت، ای بی تست ایده هاتون همون جاه. آزمون خطاهاش رو اگر پس داد که هیچ، اگر نه دوباره تو این چرخه سعی میکنید پروبال بهش بدید، بهترش کنید و بعد ببریدش سمت اجرایی شدن. در مورد این صحبت کردیم که مسیری که داره علی بابا طی میکنه ناخواسته داره هی تأثیرگذاری بیشتری روی مخاطب میذاره با توجه به اسکیل شدنش، بزرگتر شدنش، و چون اورنس یه حدی داره بزرگتر و بیشتر هم میشه، داره فاصله میگیره از اون اقدامات روتین و عادی که تا قبلش داشته انجام میداده و داره میره سراغ موضوعات خیلی جدیتری. مثل چی؟ مثل اون مثال این که دیگه نمیاد یک تصویری رو خلق کنه، کامیونیکیتش کنه، میاد بازی رو عوض میکنه و میره سمت این که یک فضاسازی رو ایجاد کنه که مخاطب تصویر سازی کنه برای خودش. دیگه داره میره سمت این که به جای این که وابستگی نیاز مثلا مصرفگرایان مخاطب داشته باشه، بره سمت این که لحاظ احساسی یه جوری با علی بابا درگیر بشه که همراهش باشه. ما یه سوالی ثابت داریم از تک تک مهمونای کوزیپورنه میپرسیم. این گفتگو رو اگر بخوای به کس یا کسانی تقدیم کنی به تیم علی بابا قطعا. عالی. به من فکر میکنم تیم خیلی چیز مهمیه در خلاقیت به صورت کلی. تو خودت خب
ببین در اجرا که خیلی مشخصه، یعنی تو هر ایده خلاقی الان برای اجرای این پادکست داری، بهش به تیم نیاز داری، به آدمایی که بتونن اونو اجرا بکنن نیاز داری. ولی حتی تو پروسه آیدیا جنریشن هم وقتی بدون یک تیمی پشت این موضوع جرأت میکنی به ایده جسورانه تری فکر کنی. خب و علی بابا اینو واسه من داره، واقعا تیمی که کنار منه به من جرأت اینو بده من فکر کنم مثلا الان ونیو رو بریم یه جایی که مثلا استاندارد این موضوع نیست و قطعا به تیمم. عالی. آرش مرسی که به کوزی کورنر اومدی، خیلی به من مزه داد، واقعا ممنونم ازت. مرسی از تو که دعوت کردی منو. چکرم. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پس برای اینکه با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم، ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.